دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. بعد از رفتن خانواده فرهاد خان نفس راحتی کشیدم و وارد حیاط عمارت شدم و شروع کردم به قدم زدن و فکر و خیال می‌کردم که صدای وحشتناک فریاد پدرم داخل عمارت پیچید. وحشت زده به طرف ایوون دویدم. مظفر و 2 تا دیگه از خدمه‌های پدرم با چند تا از رعیت‌ها جلوی ایوون درست مقابل پدرم ایستاده بودن. یکی از رعیت‌ها گریه‌زاری می‌کرد و بقیه هم به پدرم التماس می‌کردن که از گناهشون بگذره. اما پدرم عصبانی بود و شلاق به دست همچنان سرشون فریاد می‌زد. نمیدونستم جریان چیه، ولی هرچی که بود حتما خیلی مهم بود که خاطر آقا جانم رو اینجور مکدر کرده بود که شلاق به دست بگیره. پدر من اصلاً اهل خشونت نبود. پس حتما اتفاق مهمی افتاده بود. سعی کردم قسمتی بایستم که در تیررس نگاه خشمگینش نباشم و همچنانم طوری بایستم که بتونم از موضوع سر در بیارم. پشت درخت تنومندی ایستادم که از خیلی سال پیش اونجا به صورت خودرو سبز شده بود و رشد کرده بود و اونقدر تنش بزرگ و پهن بود که وقتی پشتش ایستاده بودم پدرم نمیتونست منو ببینه. آقا جانم همچنان فریاد میزد و رعیت التماس میکردن که از گناهشون بگذره. چیز زیادی متوجه نشدم، چون پدرم فقط فریاد میکشید و هر چند دقیقه یک بار در برابر التماسای اونا میگفت من به شماها اعتماد داشتم، چرا از اعتمادم سوء استفاده کردید؟ و فقط در همین حد فهمیدم که حتما در امور کشاورزی خلالی ایجاد شده، چون رعیت‌ها معمولا رو زمینای کشاورزی پدرم کار میکردن. چند دقیقه ایستادم که صدای خشخش پای شخصی رو شنیدم و با ترس برگشتم و پشت سرم ماهی رو دیدم. ماهی خانم خدمتکار مخصوص مادرم بود، زنی سن و سالدار و جا افتاده و همچنین باهوش. برای من زنی مهربون و تحت فرمانم بود، اما برای خدمه عمارت حکم رئیس رو داشت و همیشه بهشون امر و نهی میکرد. خب هرچی که نبود خدمتکار و ندیمه مخصوص خانم بزرگ بود دیگه. تمام خدمه عمارت یه طرف، ماهی خانم یه طرف. همه ازش حساب میبردن و ماهی کابوسشون بود و اگه از کاری که میگفت سرپیچی میکردن حتما مجازات میشدن و فقط رودابه بود که ازش حرف شنوی نداشت و اونم جرئت نمی‌کرد به اون امر و نهی کنه، چون رودابه حکم مادر پدرمو داشت. هر اتفاقی هم داخل عمارت یا روستا یا حتی اقوام میافتاد، اخبارش اول از زیر دست ماهی خانم عبور می‌کرد و بعد بین بقیه پخش می‌شد. و یه جورایی ماهی خانم سرخدمه بود. وقتی برگشتم به طرفش با لبخندش روبرو شدم، اما من چون ترسیده بودم اخم روی صورتم جا گرفته بود. آخه اصلا انتظار نداشتم ماهی رو ببینم. اون که از زخم من ترسیده بود و کمی هم حتی حساب می‌برد، خودشو جمع جور کرد. ببخشید خانم جان، ترسوندمتون. اخمامو از هم باز کردم و جدی گفتم نبینم دیگه اینجوری بیای پشت سرما. سرشو انداخت پایین و عذرخواهی کرد. چونشو بالا گرفتم و بعد به سمتی که پدرم و رعایا ایستاده بودن نگاهی انداختم. آقا جانم چرا اینقدر عصبانیه؟ شونه‌ای بالا انداخت. نمیدونم خانم، از ارباب این همه خشونت بعیده واقعا. چشمامو ریز کردم. یعنی تو نمیدونی ماهی؟ من که باور نمی‌کنم. زود بگو چی شده؟ زود باش. کلمه دومو با تحکم بیشتری گفتم که باعث شد ماهی از هم حساب ببره و لب باز کنه. والا خانم جان، هر کسی یه چیزی میگه. نمیدونم کدوم درسته. میونه حرفش اومدم و گفتم ماهی خانم، همه میدونن اخبار اول از زیر دست شما رد میشه و بعد درست‌ترین اخبار پیش شماست. پس تفره نرو. آب دهنی قورت داد. چشم خانم جان. والا این رعیتایی که میبینی دور از چشم پدرتون خراج زمین کشاورزی رو بالا کشیدن و قصد داشتن از روستا فرار کنن که خدا خیر و شهسوار دستگیرشون کردن. در واقع از جیب ارباب دزدی کردن. با شنیدن این حرفا برگشتم و به آقا جانم نگاه کردم. شلاقش دیگه دستش نبود و دیدم که اونو انداخته بود رو زمین. میدونستم پدرم اهل این همه خشونت نیست. فقط میخواسته زهر چشمی از رعیت بگیره. ماهی دوباره گفت خانم جان، ماشاءالله هزار ماشاءالله، ارباب دست به خیره. همیشه به رعیت جماعت بیشتر از حقشون کمک میکنن. اینا هم خریت کردن و به حقشون قانع نبودن. شاید هم گول کسی رو خوردن و خواستن بیشتر از حقشون بردارن. اما از بختشون ارباب فهمیده. ماهی، یعنی به پدرم خیانت کردن؟ بله خانم جان. اربابم بیشتر از این که به امانتش خیانت شده ناراحته. وگرنه خودتون خوب میدونید که ارباب ما بهترین ارباب هاست. دست به خیره. دست و دل بازه. در جهت تایید حرفش سری تکون دادم. اما تو دلم میدونستم که پدرم جدیداً تغییر کرده. احساس میکردم خیلی هم مثل سابق مهربون نیست. اما چیزی نگفتم.
با قطع شدن صدای پدرم دوباره به سمتشون نگاه کردم و دیگه پدرم رو ندیدم و به خودم جرأت دادم به طرفشون برم. ماهی هم به دنبالم. رگت‌ها روی زمین نشسته و در حال التماس بودن و گاهی هم کلماتی از قبیل پشیمونم و طلب بخشش داریم به زبون می آوردن. دلم خیلی به حالشون میسوخت، اما کاری از دستم براشون بر نمی اومد. البته که کارشون خیلی اشتباه بود، اما خب از منم کمکی ساخته نبود. واسه همین از کنارشون رد شدم و رفتم داخل عمارت. سهند هنوزم نیومده بود و من چقدر براش نگران بودم و دعا می‌کردم زودتر برگرده. حتی نمیدونستم کجاست. اون روز تا شب چشم انتظار خبری از برادرم بودم، اما هیچ خبری نبود که نبود. دلم براش پر میزد. داخل عمارت هم مثل همیشه پر از هیاهو بود. البته این بار هیاهو بیشترم بود، چون داشتن کم کم تدارک مراسم ازدواج منو میدیدن. از مادر جانم هم خبری نداشتم. از صبح که مهمونا رفته بودن ندیده بودمش. داخل اتاقش بود و اینطور که ماهی گفته بود حال روحی و جسمی خوبی نداشت. تصمیم گرفتم برم بدیدنش. وارد که شدم دیدم خوابیده. چند دقیقه نشستم کنارش و تماشاش کردم، اما دلم نمیخواست مزاحمش بشم. واسه همین از ماهی پرسیدم مادر جان چه شده؟ چی بگم خانم جان؟ از صبح خانم بزرگ حال خوشی ندارن و فقط خوابیدن. روی پیشونیشو با نگرانی آروم دست کشیدم. تبم نداشت. رو کردم به ماهی که همزمان با من وارد اتاق شده بود و گفتم طبیب مادرمو دیده؟ منی کرد. امروز که نه خانم جان. عصبانی شدم و بهش توپیدم. یعنی چی که امروز ندیده؟ چرا نفرستادی پیش؟ آخه خانم بزرگ خودشون اجازه ندادن. گفتن که حالشون خوبه و نیازی به طبیب نیست. غریدم. خانم بزرگ خودشون گفتن. شما ندیمه مخصوصشی، باید طبیب خبر می‌کردی. اصلا با آقا جانم گفتید؟ ماهی سرشو پایین انداخت. به خدا خانم جان، خانم بزرگ خودشون اجازه ندادن. گفتن حالشون خوبه و خودشون میدونن که چشونه و زود خوب میشن. احساس می‌کردم مادرم به خاطر دوری از من اینطور شده و یه جورایی خودشو توی اتاق حبس کرده تا نظاره‌گر تدارک رفتن من از این عمارت نباشه. آخه اصلا سابقه نداشت مادرم این همه مدت تو اتاق بمونه و بیرون نیاد. حتی این همه مدت بخوابه. یادمه وقتایی هم که خیلی بیمار بود بازم 2-3 ساعت بیشتر تو تخت خواب نمیمون. از طرفی حس می‌کردم علت منومن کردن ماهیم به خاطر همین بود و نمیخواست منو نگران کنه. به چهره مظلوم و غرق در خوابش بازم نگاه کردم و میخواستم از اتاق بیرون بیام که چشماشو باز کرد. نزدیک‌تر رفتم و دستشو گرفتم. حالتون خوش نیست مادر جان؟ سعی کرد از جاش بلند بشه و گفت خوبم، فقط یکم خسته هستم. طبیب خبر کنم؟ نه دخترم، نیازی نیست. اگه لازم بود که به ماهی میگفتم خبر کنه. تو هم برو اتاق تو حسابی استراحت کن. روزهای آتی روزهای شلوغیه برای تو. باید حسابی توان داشته باشی. و بعد لبخند ملایمی زد. طوری حرف میزد که دیگه نمیتونستم اعتراض کنم یا اصرار کنم که کنارش بمونم. متقاعدم کرد که حالش خوبه و اگه کاری داشت به ماهی یا من خبر میده. منم به ناچار پذیرفتم و رفتم بیرون. اما لحظه‌ای از فکر کردم به حال مادرم غافل نمی‌شدم. اصلا انگار یه جور خاصی شده بود. چهرش زیباتر شده بود و یکم اگر دقت می‌کردی صورتش پف داشت. نگرانش بودم، اما احتمال میدادم پف صورتش به خاطر اینه که ساعت زیادی خوابیده. تصمیم داشتم اگه حالش همینطور باقی موند به آقا جانم خبر بدم تا طبیبو خبر کنه و فقط دعا می‌کردم به خاطر رفتن من به این حال افتاده باشه و علت دیگه ای نداشته باشه و خدای نکرده به بیماری خاصی مبتلا نشده باشه. فردای اون روز سر سفره صبحونه دوباره حال مادرم بد شد، اما نه اون بدی که من فکر می‌کردم. متوجه شدم که حالت تهوع داره، اما از بقیه پنهونش میکنه. بعد از صرف صبحونه متوجه شدم که باز مادرم حالت تهوع داره و این حالت تهوع شدیدتر از سری قبله. با دیدن این صحنه حد زدم که نکنه آبستن باشه. آخه مادرم سن و سالی نداشت. 12 سالگیش رستمو به دنیا آورده بود و حالا تنها فقط 36 سالش بود. مادرم بعد از به دنیا اومدن منم دوباره دیگه آبستن شده بود، اما هر دوی اون دوبار بچه‌هاشو از دست داده بود. یکی از بچه‌ها که درست 5 سال بعد از به دنیا اومدن من اونو آبستن شده بود، موقع به دنیا اومدنش خیلی وزنش زیاد بود، قابل نتونسته بود کامل بیرونش بیاره. برای همین بچه خفه به دنیا اومد. دیگری رو هم که چند سال بعد از اون بچه خفه شده آبستن شده بود، 2 ماه قبل از به دنیا اومدن داخل شکم مادرم مرده بود و نصیب بود جون مادرم رو هم بگیره که خدا رحم کرد و قابلی که این بار مادرم رو زیر نظر داشت بسیار توانمند بود. و با معاینه مادرم سری متوجه موضوع شد و بچه رو در حالی که مرده بود به دنیا آورده بودن و مادرم نجات پیدا کرده بود.
مشکوک به دنبال مادرم به اتاقش رفتم. سعی می‌کرد حال خودش رو کنترل کنه، اما من دیگه فهمیده بودم و مطمئن بودم که فرزندی در راه داره. نمیدونستم با توجه به این شرایطی که داشتیم به خاطر اومدن یه عضو جدید در خانواده خوشحال باشم یا ناراحت. بدون اینکه چیزی بگم روی مبل گوشه اتاقش نشستم. مادرم با صورتی بیرمق و البته چهره‌ای ترسیده روی تخت نشست و با نگاهی سوالی به من چشم دوخت که چرا بی مقدمه و یهویی اومدم تو اتاقش. وقتش بود دیگه زبون باز کنم و حرف بزنم، ببینم حدسم درسته یا نه. چون اگه حدسم درست بود مادرم به مراقبت بیشتری نیاز داشت تا این بچه هم سرنوشتش مثل دوتای قبلی نشه و این مدت کوتاهی هم که هنوز کنارشون بودم فرصت مناسبی بود که به بهانه آبستن بودنش کنارش باشم و وقت بیشتری رو باهاش بگذرونم. اما نمیدونستم از کجا شروع کنم. اون موقع ها بین مادر و دختر شرم و حیایی بود که اجازه نمیداد بی‌پروا در مورد این مسائل با هم صحبت کنن. بالاخره بعد از کلی کرنجار رفتن رو کردم بهش. مادر جان، خدا بد نده. ناخوش احوالید؟ لبخند بیجونی زد. نه مادر، خوبم. میدونستم میخواد پنهون کنه. من مطمئن بودم که تو راهی داره. سن زیادی نداشتم. اما خب دیده بودم توی دور و اطرافم و همینطور دومین بچه‌ای رو که مادرم بعد از من آبستن شد رو کامل یادم بود. چون 2 سال بیشتر از اون موضوع نگذشته بود و زمانی هم که قابل ماه به ماه برای معاینش می اومد ازش یه چیزایی یاد گرفته بودم. پس دیگه مطمئن بودم. رفتم کنارش روی تخت نشستم و دستشو توی دستم گرفتم. مادر جون، خوشگل که بودی، خوشگل‌ترم شدی. خبریه؟ بریز خندیدم. رنگش یهو پرید. میخواست ازم مخفی کنه ولی نتونست و دست باچه شد. نه مادر، چه خبری؟ حسابی خجالتش داده بودم. خجالتو گذاشتم کنار و با پررویی گفتم از من نمیتونی پنهون کنی خانم جون. صورتش گل انداخت. کم کم داشت خودشو لو میداد. میدونستم نمیتونه مقاومت کنه. بالاخره که چی؟ شکمش که بالا میومد. بغلش کردم و بوسیدمش که چشماش پر از اشک شد. زانو زدم روبروش و گفتم چی شده مادر جون؟ چرا گریه میکنی؟ بغضش ترکید و زد زیر گریه. روم سیاه مروارید. حدس درسته. متعجب نگاش کردم. دور از جونتون، چرا میگید روم سیاه؟ مگه گناه کردید که اینجوری گریه میکنی؟ با گوشه چارقدش اشکاشو پاک کرد. آخه مادر، الان وقت عروسی توئه. پس فردا روز تو باید آبستن میشدی. نه من. بلند خندیدم و گفتم وا مادر جون، حرفا میزنید و چه اشکالی داره؟ آخه مگه شما چند سال دارید؟ آروم شده بود و با همون آرامش همیشگیش گفت نه مادر، حرف سن و سال نیست. پس از چی ناراحتی؟ آقا جانم چیزی گفته؟ نه مادر، آقا جانت اصلا خبر نداره. ولی ناراحتی من از حرف و نیش و کنایه های محلقاست. حالا میخواد بگه ماه طلعت تا فهمی داره دامادار میشه واسه صاحب خان زنگوله پای تابوت آورده که خودش تو چشم و سر زبونا بیفته. خندیدم و اشکاشو پاک کردم. به خاطر زنم و محلقا ناراحت نباش مادر. اون در هر صورت حرفشو میزنه. اصلا مگه خودشون رو یادتون نیست؟ پارسال فیلش یاد هندسون کرده بود و میگفت واسم اولاد میخوام. خوب شد که سن و سالی ازش گذشته و نمیتونه آبستن بشه. وگرنه الان کلی بچه قد و نیم قطارشون بود. لبخند مادرم به خنده باز شد و منم خندیدم و گفتم چند وقت مادر جان؟ سرشو انداخت با این. نمیدونم دقیق مادر. طبیب که هنوز منو معاینه نکرده. ولی اونطور که خودم حساب کردم باید 2 ماهه باشه. و بعد آه کشید. با آه کشیدنش نگران شدم. چرا به آقا جانم نگفتید؟ شاید خوشحال بشه ها. باز آهی کشید و چیزی نگفت. گفتم کسی جز من نمیدونه؟ نه مادر. متوجه شدم که از درد به خودش پیچید. داشتم کمکش میکردم که دراز بکشه که پشت تختش چشمم به یه قوطی سر و ته شده افتاد. مشخص بود که کسی هولهولی اونو اونجا انداخته. قوطی شبیه قوطیای زعفرونی که عمه گلبانو مزقائن زمین‌های کشاورزی و کشت زعفران پدر شوهرش برامون سوغات می آورد بود. یک لحظه تمام بدنم لرزید. پس مادرم میخواست بچه رو از بین ببره. در قوطی رو باز کردم و بوی زعفران پیچید تو اتاق و مادرم وحشت زده چرخید به طرفم. عصبانی بودم. این رفتار و کارا از مادرم بعید بود. اما مطمئن بودم که پشت این تصمیمش دلیل محکمی وجود داشته. اما هر چقدر هم که دلیل محکم بوده باشه، حق نداشت بچه رو از بین ببره. کلافه پرسیدم مادر جان، نگو که میخواستی؟ حرفمو با دیدن ترس و ناراحتی توی چهرهش نیمه کاره رها کردم. چون متوجه شدم حالش خوب نیست. برا همین سعی کردم زیاد بهش فشار نیارم. مادرم که دید چیزی نمیگم،
خودش لب باز کرد و گفت دلم نمیخواست این مهمون ناخونده الان پا به این دنیا میذاشت. به خاطر این افکار مادرم واقعا متعجب بودم. اصلا باورم نمیشد این حرفا رو از زبون مادرم میشنوم. برزخی شدم و گفتم چرا دلتون نمیخواست؟ به خاطر زنم و محلقا که مسخرتون نکنه؟ مادر من، مگه شما چند سال داری؟ چرا از حرف مردم میترسی؟ یهو بغضش ترکید و زد زیر گریه و با حرص گفت زنم و محلقا بره به جهنم. فهمیدم که مسئله فقط مسخره شدن توسط زنمون نیست و این شیونه و گریه های مادرم نشون دهنده ی غم بزرگتریه. گذاشتم حسابی گریه کنه و خالی بشه. یکم که آروم شد لب باز کرد. 10 سال پیش آبستن شدم چون پدرت میخواست بازم دختر داشته باشه. هر بار که آبستن میشدم تا ماه 7 و 8 شکمم رو میپوشوندم و حیا میکردم که زیاد مشخص نباشه. اما این بار شکمم اونقدر بزرگ بود که نمیتونستم از کسی مخفیش کنم و تو چشم همه بودم. و زنای فامیل و روستا هر کسی که منو میدید میگفت که معلومه یه پسر میزایی. یه پسر تنومند و به شوخی میگفتن بس که شکمت بزرگه معلومه پسر درشته. پس اسم این یکی رو هم باید بذاری رستم. اونقدر گفتن تا موقع زایمان بچم اونقدر درشت بود که خفه شد. پسرم بر اثر چشم زخم از دنیا رفت. بعدش دیگه میترسیدم آبستن بشم. حتی میترسیدم کنار آقات بخوابم. آقات که از اولاد زیاد بدش نمیاد. منم تا هر زمانی که یائسه نشم آقات ازم انتظار داره براش میراثدار بیارم تا نسلش روز به روز بزرگتر بشه. اما من دیگه ترسیده بودم از اینکه دوباره بچم بمیره. دوباره 5 سال بعد آبستن شدم. با کلی دعا و دخیل به امامزاده بچه تا 7 ماهگی موند. اما درد امونمو بریده بود. حالم بد بود و فکر میکردم دارم زودتر از موقع زایمان میکنم. اما قابل فهمید که بچه تو شکمم مرده. دوباره درد زایمان کشیدم و این بارم بچه‌م مرده به دنیا اومد. بعد از اون حال و روز خوبی نداشتم. دلم نمیخواست دوباره بچه دار بشم. تا مدت‌ها از آقات فرار میکردم. دلم نمیخواست دیگه آبستن بشم و بچه‌م مرده به دنیا بیاد. تا اینکه دوباره چند وقت پیش با یه حساب و کتاب کوچیک فهمیدم که باز میراثدار ارباب رو به شکم دارم. اما با خودم فکر کردم که اگه این بارم مرده به دنیا بیاد چی؟ واسه همین اجازه ندادم قابل معاینم کنه و تصمیم گرفتم از بین ببرمش. و الان درد نبودنش رو تحمل کنم تا اینکه بعد از 9 ماه حسابی کفری شده بودم. پس این که میگفت زنم و محلقا مسخرم میکنه بهونه بود. در واقع مادرم میترسید که نکنه این یکی هم بمیره. دلم هم براش میسوخت. خودم مادر نبودم اما واقعا درکش میکردم. بازم با تموم اینا حق نداشت این کارو انجام بده. قوطی رو گوشه‌ای گذاشتم و سعی کردم آرومش کنم. از توکل به خدا بهش گفتم و خواستم بسپرش به خدا. بهش گفتم بعد از رفتن من که تنها تر میشه به یه همدم احتیاج داره. یه بچه کوچیک که باهاش سرگرم بشه و حتما خدا صلاح میدونسته که این بچه رو دقیقاً قبل از اومدن خواستگارای من تو دامنش گذاشته. حرفام که تموم شد رو کرد بهم. مادر، میگم همیشه از سنت بیشتر میفهمی. الهی سفید وقت بشی مادر. باشه، سعی میکنم با خودم کنار بیام. همین دعاش کافی بود تا غم توی دلم برای رفتن به عمارت فرهاد خان رو از یاد ببرم. خیلی دوست داشتم خودم به آقا جانم بگم و مشتلق بگیرم، اما خجالت میکشیدم. در ضمن مادرم هم هنوز خیلی راضی نبود که فعلا به آقا جانم حرفی بزنیم. اما باز باهاش حرف زدم و اونقدر حرف زدم تا راضیش کردم که زودتر به آقا جانم بگه تا طبیب خبر کنه و مادرم زیر نظر طبیب باشه. از مادرم اجازه خواستم تا خودم آقا جانم رو خبر کنم. اما قبلش بهتر بود دنبال طبیب و قابله میفرستادیم تا اونو معاینه کنه. تو حیاط عمارت دلواپس و نگران قدم میزدم و منتظر طبیب و قابله بودم که یه دفعه قامت برادرم جلوی روم نمایان شد. از دیدنش خیلی خوشحال شدم. از اینکه دوباره برگشته. میدونستم خودشم دل تو دلش نبوده که به عمارت برگرده. به چهره جذاب برادر مهربونم نگاه کردم. تحریشش در اومده بود و چهرهشو خسته کرده بود. به هم دیگه سلام دادیم و بدون اینکه حرفی بزنه رفت داخل. میدونستم نمیخواد حرف بزنه وگرنه میایستاد. همین که اومده بود جای شکرش باقی بود. مدتی تو حیاط ایستادم. زمان خیلی کند میگذشت. میخواستم به داخل ساختمون برگردم که یهو متوجه حضور طبیب و قابله شدم. با کمک ماهی بی سر و صدا راهنماییشون کردیم داخل اتاق مادرم. طبیب معاینات لازم رو انجام داد و صحت بارداری رو تایید کرد. دارویی هم نوشت و توصیه‌های لازم رو انجام داد و حالا نوبت قابله بود. تو این فاصله طبیب رو به اتاق دیگه‌ای بردم و ازش خواستم که مسئله آبستن بودن مادرم رو جایی درس نکنه. اون هم اطاعت کرد و داشت خداحافظی می‌کرد بره که با پدرم روبرو شد.
آقا جانم هم که حسابی نگران شده بود عصبی پرسید که چه اتفاقی افتاده. من میونه رو گرفتم و طبیبم خداحافظی کرد و رفت. با آقا جانم به اتاقش رفتیم. اولش خجالت میکشیدم بگم، اما دیگه خجالت رو کنار گذاشتم و درخواست مشتلق کردم که بلافاصله پدرم متوجه شد و مشتلق قابل توجهی کف دستم گذاشت. کلی ذوق کردم و پدرم ذوق زده بود. برق شادی رو تو چشماش میدیدم. داشت میرفت از اتاق بیرون و میدونستم همین الانه که کل عمارت رو با خبر میکنه. واسه همین جلوشو گرفتم و توضیح دادم که مادرم فعلا نمیخواد کسی از این جریان با خبر بشه. آقا جانم اما اونقدر خوشحال و هول بود که اول قبول نمیکرد، اما اونقدر ازش خواهش و تمنا کردم که بالاخره پذیرفت و با هم رفتیم اتاق مادر. اولش پدرم تنها رفت. چند دقیقه بعد منم بهشون ملحق شدم و با مادرم حسابی آقا جانم و توجیه کردیم که فعلا نباید کسی خبردار بشه. هرچند راضی کردنش سخت بود، اما اونقدر ما دوتا دلیل و منطق آوردیم تا بالاخره راضی شد. از اون روز به بعد انگار آقا جانم جون تازه‌ای گرفته بود. با اینکه خیلی بهش سفارش کرده بودیم که کسی از این جریان با خبر نشه، اما کاملا واضح خوشحالی میکرد. هر چند ساعت یه بارم میرفت اتاق مادرم و قربان صدقش میرفت و میگفت ماطلت، من یه دختر دیگه ازت میخوام، یه گیس گلابتونه دیگه. مادرم هم ریز ریز میخندید و گوشه لبش رو گاز میگرفت و به قولی شرم و حیا میکرد. این روزا حالا هوای عمارت قشنگ بود. فکر کنم روزای آخری بود که رنگ خوشی به خودش میدید. صاحب خان ارباب عمارت هم داشت دختر شوهر میداد و هم زنش آبستن بود. اون روزا آقا جانم بی مقدمه و بدون اینکه به کسی حرفی بزنه به هر بهونه‌ای به کلفت و نوکراش مشتلق میداد. اونا هم که از خدا خواسته بودن. روزها به سرعت باد سپری میشدن و نزدیک مراسم شده بودیم. پدرم خیاط عمارت رو خبر کرده بود تا لباس برای تمام اون 7 شبانه روز برام بدوزن. کلی هم پارچه اعلی از شهر گرفته بود در کنار پارچه هایی که از خانواده فرهاد خان برام آورده بودن باشه تا بلکه یکی دونش چیزی کم و کس نداشته باشه. آقا جانم سر از پا نمیشناخت. بی نهایت خوشحال بود و خیلی راحت و دست و دلبازانه برای این مراسم پول خرج میکرد. خیاطم تمام وقتشو داخل عمارت میگذرون تا برای هر مراسم یه لباس منحصر به فرد برام بدوزه. منم چون میدونستم یه بار بیشتر قرار نیست عروس بشم، حسابی سختگیری میکردم و دوست داشتم که خیاط برام سنگ تموم بذاره. کلفت و نوکرای مطبخم کم کم شروع کرده بودم به پختن نون محلی و شیرینی برای پذیرایی از مهمونا. آخه کلی مراسم در پیش داشتیم و باید برای تمام مراسماتمون تدارک دیده میشد. تو حیاط عمارتم هم همه ای بود. رعیت‌ها حسابی برو بیا داشتن چون پدرم حسابی کیفش گوک بود. یادم اون روزا هر کسی برای کاری می اومد سری به مقصودش می رسید و کارش انجام می شد. مظفرم کلی میوه سفارش داده بود و آورده بودن داخل حوض بزرگ داخل حیاط عمارت ریخته بودن و عده‌ای از کارگرها مشغول شستن بودن. البته این میوه ها برای مراسمات اصلی نبود. آقا جانم برای همین رفت و آمدای دم دستی این میوه ها رو تدارک دیده بود که در روزهای قبل از عقد و عروسی دخترش هر کسی به این عمارت پا میذاره حسابی ازش پذیرایی بشه. آخه آقا جانم خیلی به این چیزا اهمیت میداد. چپ میرفت و راست میومد و خوشحالی میکرد و برای نگاه‌های متعجب دیگران فقط میگفت عروسی دختر یکی دونمه، چرا شاد نباشم؟ اما سهند از این وضعیت اصلا راضی نبود. خوشحالی نمیکرد. بدونقی هم نمیکرد دیگه. بی سر و صدا و آروم میرفت و میومد و مثل یه سایه با کسی کاری نداشت. از زبون مادر جانم شنیده بودم بارها باز هم اعتراض کرده به این وسط و تموم حرفش این بوده که مهرداد مرد زندگی نیست و دائم الخمره و نمیتونه مروارید و خوشبخت کنه. اما هر بار با داد و هوار پدرم مواجه شده بود و دیگه تصمیم به سکوت گرفته بود. دلم براش میسوخت. حرف حق میزد. مهرداد اصلا یه جوری بود. هیچ جوره دلم با اون راضی نمیشد. اما میدونستم هیچ کدوممون چاره‌ای جز پذیرش دستورات پدرم نداریم. یادم درست چند روز قبل از عقد عمارت آقا جانم به شدت شلوغ پلوغ و قلقله شده بود. بیشتر فامیل از چند روز زودتر اومده بودن. عمه‌ها، دخترعمه‌ها، عروساشون همه دورمون کرده بودن. تا اون سن عمارت رو اون همه غرق در شادی ندیده بودم. اما نمیدونستم این آخرین شادیه که این عمارت به خودش میبینه و به زودی روزهای نحس قدم به منزل و عمارت خان میذارن. عمه‌ها هر کدوم با دست پر تحفه‌ای برای من و خانواده‌ام اومده بودن که بیشتر اونا پارچه‌های اعلی از ابریشم بود. عمه بلقیس که از همه عمه‌هام سر و زبوندارتر بود، تحفه‌ها رو تقدیم می‌کرد و میگفت: میدونیم که دختر اربابی و عروس اربابزاده هم شدی و از پارچه و قماش چیزی کم نخواهی داشت. اما دیدیم چه چیزی در شأن دختر ارباب بیاریم
که واقعا برازندش باشه و دیدیم که این پارچه ها برازنده و مناسبه، چون هر وقت عروس ارباب اراده کنه براش میدوزن. اما اشرف هم در تایید حرفش گفت دقیقاً درسته. چه کسی هم لایق تر از مروارید. انشاءالله هر روز یه دست لباس نو و زیبا بپوشی و از همسر دلبری کنی عمه جان. و بعد همه خندیدن و لوپای من گل انداخت. مادرم هم همش در حال تشکر کردن بود. اونا هم قربون صدقش میرفتن. انگار نه انگار که مدت‌ها قبل خون به دلش کرده بودن. عمه هام الانم میتونستن با زخم زبون و نیش و کنایه مادرم رو اذیت کنن. اما به قول خودشون چون جشن و پایکوبی بود فعلا مهربون شده بودن. عروساشون هم مثل خودشون عجیب مهربون شده بودن. و خلاصه هر کسی حرفی میزد و نصیحتی میکرد در رابطه با زندگی زناشویی و رفتار با شوهر و مادر شوهر. و اونقدر با ذوق و شوق برام حرف میزدن که ساعتها میگذشت و متوجه گذر زمان نمیشدیم. اما من وقتی حرف میزدن و به قول خودشون نصیحتم میکردن فقط ساکت بودم و به زندگی خودشون فکر میکردم و در تعجب بودم از اینکه اینایی که این همه لالایی بلدن چرا خودشون خوابشون نمیبرد. چنان با ذوق و شوق از شوهرداری و گرفتن رگ خواب شوهر در دست میگفتن که فکر میکردی خودشون خوشبخت‌ترین عالمن. اما هر کسی نمیدونست من که به واسطه درد و دلای گاه و بیگاهشون میدونستم که به سر عمه‌هام چه خونی به دل اینا کردن و این بخت برگشته ها چه کتکایی از شوهرشون خوردن. واسه همین تصمیم داشتم فقط شنونده باشم و میترسیدم که نصیحتاشون رو انجام بدم و مبادا منم مثل اونا روزی کتک بخورم یا حتی هوو سرم بیاد، چون اگه اینا راه و رسم درست زندگی رو بلد بودن سر خودشون بیکلا نمیمون. فقط میخندیدم و جوری وانمود میکردم که انگار خوشحالم. دختر عمه‌های مجردمم حسابی به من و حال روزم غبطه میخوردن و من احساس میکردم که تو دلشون دوست داشتن جای من باشن. آخه مدام به عمه‌هام غر میزدن و عمه‌هامم ناراحتی میکردن و حسابی قصه میخوردن. اما این بین فقط گاهی حواسم پی نبات میرفت، نباتی که تموم فکر و ذکرش پیش برادر من بود. سهرابم دوستش داشت اما اونقدر مغرور بود که اذیتش میکرد. همیشه تو دلم میگفتم نبات کاش به عشقت نرسی که این سهراب یه شب پیرت میکنه. نگاه‌های نبات بیشتر از دخترای دیگه در حسرت بود و میدونستم که در حسرت توجه و پوشیدن لباس عروس نیست. اون دلش فقط یه چیز میخواست، سهراب، و تقریبا هم رسیدنشون محال بود چون آقا جانم هیچ جور رضایت نمیداد. خلاصه که به روز عقد کنون نزدیک شدیم. خانواده فرهاد خانم با طبقای چشم روشنی و همراهی مردایی که ساز و دهل میزدن پا به عمارت صاحب خان گذاشتن و جوری سر و صدا و شادی میکردن که انگار عروسی پسر شاه بود. تمام اهالی روستا هم به وشت آورده بودن و بیشتر رعیت‌ها برای دیدن این بزم به طرف عمارت اومده بودن و دور تا دور عمارت پر بود از مردمی که مشتاقانه نظاره‌گر جشن و پایکوبی منزل اربابشون بودن. پدرم هم دستور داده بود از همگیشون پذیرایی بشه و خدمه با سینی‌های بزرگ از میوه و نون و شیرینی به بیرون از عمارت رفته بودن و از رعایا و مردم که در پشت دیوارای عمارت بودن پذیرایی می‌کردن. مردمم به جون اربابشون دعا می‌کردن و برای یکی دونه دخترش آرزوی خوشبختی. منم خوشحال بودم که مردم روستامون بعد از مدت‌ها رنگ شادی به خودشون دیدن. بعد از اومدن خانواده داماد قرار بود منو به خزینه ببرن. داخل عمارت یه خزینه بزرگ داشتیم که تعداد زیادی داخل اون جا می‌شدن. اما چون تعداد زنای فامیل که دوست داشتن در مراسم حمام برون عروس شرکت کنن خیلی زیاد بود، پدرم دستور داد خزینه بزرگ داخل روستا که خودش چند سال پیش برای مردم و راحتیشون ساخته بود آماده کنن و تا چند روز کسی حق نداشت اونجا حمام کنه تا به ترتیب حمام عروس و داماد تموم بشه و بعد میتونستن استفاده کنن. از چند روز قبل‌تر خزینه رو آماده کرده بودن. اول قرار بود خانوما عروس و حمام ببرن و روز بعدم نوبت داماد بود و بعدم حنا به دست و پامون میبستن. یه روزم چادر عروسم رو قیچی میزدن و بعدم رسم و رسومات دیگه عقد و عروسی و به همین ترتیب 7 شبانه روز بسم و پایکوبی در عمارت پدرم برپا بود. روز خزینه بردنم رسید. چقدر مراسم جالب و باشکوهی بود. چند سال پیش این مراسمو برای یکی از عمه‌ها دیده بودم، اما اونقدر کوچیک بودم که زیاد در خاطرم نمونده بود. از طرفی هم منو داخل خزینه نبرده بودن و از داخل اونو کارایی که انجام میدادم بیخبر بودم. اما حالا دیگه خودم عروس بودم و میتونستم داخل خزینه رو ببینم. صبح زود با صدای همهمه و شادی و ساز و دهل از خواب بیدار شدم. بعد از خوردن ناشتایی تو اتاق مهمونخونه و کنار دو خانواده بزرگ خودمون و داماد قرار بود راهی خزینه روستا بشیم. ساره لباسای تمیزمو برداشت
و رو طبقایی که خانواده داماد با پارچه‌های اعلی تزیینش کرده بودن گذاشت تا بعد از حمام اونا رو بپوشن. این لباسا هم یکی از همون لباسایی بودن که با وسواس زیاد به خیاط عمارت دستور دوختشون رو داده بودن. ماهی خانم هم اسفند دود کرده بود و تو حیاط عمارت میچرخوند و زنم و محلقا هم بهش شاباش میداد. همه خانمایی که قرار بود همراه ما باشن تو حیاط عمارت منتظر من بودن. فقط خانمای متأهل میتونستن توی این مراسم شرکت کنن. دخترها مجبور بودن توی عمارت بمونن و فقط شیرین و ستاره میتونستن بیان، چون خواهرای داماد و مثلا دوستای صمیمی من بودن. اما هر سه میدونستیم که بعد از خواستگاری مهرداد از من، ما دیگه از هر غریبه‌ای نسبت به هم غریبه‌تر شده بودیم. از اتاقم همراه ساره بیرون اومدم. به محض بیرون اومدنم و وارد شدنم به حیاط، خانم‌ها کل کشیدن و باز هم دهل نواخته شد و زنم و محلقا هم روی سرم گل و نق میریخت و مدام قربون صدقه‌ام میرفت. با همراهی زنای فامیل و مادرم که حال چندان خوشی نداشت اما سعی میکرد کسی متوجه نشه و زنم و محلقا راهی خزینه شدیم. همه پیاده بودن جز منی که عروس بودم و سوار بر اسب. این مراسم کاملا زنونه بود، اما چون قرار بود مسافتی رو طی کنیم که دورتر از عمارت بود، پدرم مظفر و چند تا از خدمه مرد دیگر رو برای مراقبت از ما دنبالمون فرستاده بود تا خیالش بابت همه چیز راحت باشه. تو طول مسیر خانوما شعرهای محلی مربوط به عروس و دامادو میخوندن و دست میزدن و کل میکشیدن. چون عروسی دختر ارباب بود، تموم ده پر از تفنگدارای پدرم بود که به صورت محسوس و نامحسوس مراقب بودن. به حمام که رسیدیم برام اسفند دود کردن و وارد شدیم. چقدر برام جالب بود که محیط خزینه رو همراه با این همه زن ببینم، چون تو خزینه عمارت هر وقت به حمام میرفتم تنها بودم و فقط بچگیام با مادر جانم میرفتم. بازم زنا کل کشیدن و شادی کردن. خدمه شیرینی و شربت پخش میکردن و همه در حال شستشوی خودشون بودن. مادرم هم با اینکه احساس میکردم به زور داره شرایطو تحمل میکنه، اما مثل پروانه دورم میچرخید و اسفند دور سرم میگردون و گاهی هم واسه اینکه ضعف نکنم شیرینی و نون به خوردم میدادن و مدامم قربون صدقه‌ام میرفت. یادم یه خانومی اومد و شروع کرد به ماساژ دادن من. دوباره نوبت مراسم و تشریفات شستن عروس شد. موهامو میشستن و رو سرم با کاسه طلا آب میریختن و شعر میخوندن و بعدم به سرم ست زدن و صورت و بدنم رو هم سفیداب کشیدن و تمام این مدت کارا با خوندن شعر و دود کردن اسفند انجام میشد. بعد از تموم شدن این کار لباس نو بر تنم کردن و مادرم از اتکلون‌هایی که برادرم از فرنگ می آورد به اندازه یه شیشه کامل رو سر و بدنم خالی کرد. کارمون که تموم شد دوباره مثل صبح با خوندن شعر و آواز برگشتیم عمارت. اما دیگه همه خسته شده بودیم و منم دلم میخواست که استراحت کنم. ولی مگه میشد؟ من عروس بودم و هر لحظه ممکن بود برای انجام مراسمی سراغم بیان. و در ضمن عمارت هم حسابی شلوغ بود و نمیشد استراحت کرد. فردای اون روزم دامادو با همون تشریفاتی که برای من انجام دادن بردن حمام. خانوما هم تو منزل بیکار نبودن، چون مشاطه آورده بودن تا به صورت من بند بندازه و ابروهامو تمیز کنه. زنم و محلقا این مشاطه رو از تهران دعوت کرده بود. ظاهراً از اقوام مادریش بود و همون روز صبح تازه از راه رسیده بود و زنمو چپ میرفت و راست میومد پوز این مشاطه رو میداد. با اینکه در روستای ما خانمی بود که اصلا کارش همین بود و تمام دخترها و عروسای ده رو اون آرایش رو بزرگ کرده بود و دستش هم خیلی خوب بود، اما زنمو قبول نکرد. خلاصه که مشاطه‌ای که خبر کرده بود قرار بود بمونه. برای روز حنا و عقد و عروسی هم اون منو درست کنه. یادم مشاطه اومد و بندش رو آورد و از زنمو هم کلی شیرنی و مشتلق گرفت و بی مقدمه بندو کشید به صورتم. اونقدر این حرکتش یهویی و دردناک بود که جیغم به هوا رفت و باعث شد زنمو نیش و کنایه هاشو شروع کنه. شنیدم که زنمو میگفت دختری نازک نارنجی اینجوری میخواد 10-12 تا بچه قد و نیم قد واسه پسر من بیاره و اسم و آوازه خان رو حفظ کنه. این که از الان زیر دست مشاطه داره از حال میره. عمه بتولم که عمه مهرداد بود در تایید حرف زن برادرش نیشخندی زد و گفت فکر نمی کردم خان همچین عروس نازک نارنجی برای پسرش در نظر گرفته باشه. دلم برات میسوزه زن داداش. از حالا باید بچه داری کنی. زنمو هم قیافه مظلومی به خودش گرفت. والا چی بگم آبجی جان؟ انگار من از عروس شانس ندارم. و بعد که نگاه به بانو انداخت و ادامه داد. اون از اون عروس ورور جادوی دستکج که همش باید مراقب دست کج قلم شدش باشم. اینم از این یکی که هنوز نیومده داره با جیغ و داد به من ناز شست نشون میده. و بعد چهرش رو مظلومتر از قبل کرد و آه کشید که عمه بتول شونه هاشو گرفت و گفت قربونت برم آبجی جون، قصه نخور.
درست میشه. چند صباح که بگذره حالیش میشه که ادا و اطوار و نازک نارنجی بودن توی عمارت فرهاد خان جایی نداره. به شرطی که از حالا بهش سخت بگیرید و راحتش نذارید. زنم و محلقا هم دوباره آهی کشید. چه میدونم آبجی جان. خدا عاقبت منو با این عروسای پاچه ورمالیده‌ای که فرهاد خان انتخاب کرده به خیر کنه. گفتیم از شهر و دختر فلان تیمسار و بهمان تیمسار عروس انتخاب نکنیم که چون تحصیل کردن بلای جونمون میشن. اما انگار این دهاتی‌ها بدترن. حالا خدا رو شکر که فرهاد خان راضی شد برای خسرو پسرم دختر تیمسار رو بگیریم. حداقل دختر شهره. اگه عدواتفاری هم داره رو داره بجاش. تحصیل کرده است. اصلا بگو چرا پسرم اصرار به دختر تیمسار داره. نگو نجابتش رو محک زده و میدونه دختر شهری بهتره. احمد بتولم خنده کریهی کرد. از کیو مرسا مهرداد که گذشت. برای خسرو میخت رو محکمتر بکوب آبجی جان. زنمو همجوری که من حتما بشنوم میگفت هی آبجی جان، مهرداد من اگه عقل داشت که همون اول میگفت نمیخوام. اما هرچی فرهاد خان گفت قبول کرد. اینم شانس منه. اونا یه ریز حرف میزدن و نیش میزدن و قربون صدقه هم میرفتن و من در عجب بودم که در مقام خواهر شوهر و عروس سایه همو با تیر میزدن. اما حالا چی شده بود که مهربون شده بودن و قربون صدقه هم میرفتن؟ از این همه حرف و نیش و کنایه حسابی دلم به درد اومده بود و اشکم جاری شده بود. با اینکه بند انداختن صورتم خیلی درد داشت، اما دیگه دردشو حس نمی‌کردم و در واقع درد حرفایی که چند دقیقه پیش شنیده بودم خیلی خیلی بیشتر بود. تو اون دقایقی که این دو نفر اینطور منو نیش و کنایه بارون کرده بودن، مادر جانم حضور نداشت که شاید اگر بود جرئت نمی‌کردن. با خودم فکر می‌کردم که وقتی مشاطه یهویی بند به صورتم انداخت، من ترسیدم و جیغ زدم. کار بدی نکردم. و حالا دیگه مطمئن شده بودم تو عمارت فرهاد خان روزای سختی پیش رو دارم. سعی می‌کردم اشک نریزم و خودمو کنترل کنم. اما دردام زیاد بود و تو همون لحظه نگاهم خورد به مادرم که وارد اتاق شد. و با ناراحتی گوشه لبش رو گاز می‌گرفت و سرش پایین بود و احتمال می‌دادم که ساره براش خبر برده باشه که چه حرفایی به من زدن. و حالا بهتر از قبول رو درک می‌کردم. تفلک حق داشت که میگفت قضیه آبستن بودنش رو زنمو نفهمه بهتره. چون اون زنمو رو بهتر از من میشناخت. دلم برا مادرم بیشتر از خودم میسوخت. اون شرایط خوبی نداشت. اما چه میشد کرد؟ این تصمیمی بود که آقا جانم برام گرفته بود. کار بند انداختن و برداشتن ابروهام که تموم شد، زنمو محلقا سرمدان نقره‌ای که توش سرمه علایی ظاهرا ریخته بود و داد دست مشاطه و یه بند شروع کرد از تعریف و تمجید و پوز دادن و فخ فروختن به تمام زنایی که تو مجلس بودن. بعدم صورتمو بوسید و قرار شد باقی آرایش بمونه برای روز حنا و عروسی و عقد. باورم نمیشد کسی که الان بوسه برگونم زده همونی که چند دقیقه پیش دنیا رو سرم خراب کرده بود. خلاصه که کارشون تموم شد و مادرم همون آینه میناکاری قاجار رو به دستم داد تا خودمو داخلش ببینم. با دیدن خودم تعجب کردم. تغییراتی تو صورتم ایجاد شده بود و زیباتر شده بودم. بزک دوزک کمی هم داشتم، اما بازم صورتم برق میزد و شادابتر از قبل نظر میرسید. همه خوشحال بودن و میرقصیدن. خانم‌های دف زنم دف میزدن و اسفندم یه سر دود میکردن. زنمو هم برای فخ فروختن یه سر شاباش میداد. سرکش و دامادو از خزینه آوردن و کلی همون لحظه بزن و برقص کردن و ما خانوما همچنان داخل اتاق پنجدری بودیم. رسم نبود تا قبل از مراسم حنا عروس و داماد همو ببینن. حتی اگه مثل من و مرداد فامیل هم باشیم و قبلا همدیگر رو دیده باشیم. فردای اون روز رسم چادر داشتیم. دوباره جشن و پایکوبی و منم دوباره لباس زیبایی پوشیدم و مشاطه کمی هم به صورتم رسید و چادر زیبا و علایی که زنمو برام تحفه آورده بود و سرم انداختن و خیاط اومد و قیچی تزیین شده‌شو آورد و خواست چادر رو ببره، اما مثلا چادر بریده نمیشد. اما همه اینا فقط به خاطر این بود که از مادر داماد شاباش بگیره. شاباش رو گرفت و قیچیش برید و دوباره دف زدن و سرم نقل و نبات پاشیدن. تمام این مراسم هم توی اتاق پنجدری که مخصوص مهمون و جشن و سرور بود و کاملا زنونه برگزار میشد انجام میشد. مردا هم توی حیاط عمارت بودن و دور هم میگفتن و میخندیدن و چای و شربت مینوشیدن. اونا البته مراسم خاصی نداشتن و فقط دور هم جمع بودن. اون روز بعد از مراسم به شدت خسته بودم. واسه همین تا سر همه رو گردیدم یواشکی به اتاقم پناه بردم و خودم رو روی تختم انداختم. به مرداد فکر میکردم. یعنی میتونست منو خوشبخت کنه؟ یعنی میتونست جلوی این زبون پر از نیش مادرشو بگیره؟ آهی کشیدم. خودمم میدونستم مردادی که دائما شراب میخورد اهل زندگی نبود. تو همین افکار غرق بودم که در اتاقم آروم کوبیده شد.
خسته و کلافه بودم. فکر می‌کردم اومدن دنبالم که دوباره منو به اون مراسمای مسخره‌شون ببرن. واسه همین به کسی که پشت در بود اجازه دادم وارد بشه. در اتاقم باز شد و در کمال ناباوری مهرداد تو آسونه در دیدم. حالت عادی نداشت. حدس می‌زدم تو حیاط خودشو خفه کرده و حسابی شراب نوشیده. ترس برم داشته بود و تو دلم مینالیدم که چرا من حتی لحظه آرامش ندارم. سعی کردم بر ترسم غلبه کنم و آروم به طرفش رفتم و گفتم چی شده پسرمو؟ چرا اومدید اینجا؟ مگه نمیدونید که رسم عروس و داماد قبل از حنابندون همدیگر رو نبینن؟ خنده کریهی کرد. اومدم عیالمو ببینم. گور بابای رسم و رسوم. دیدم که یواشکی دور از چشم همه اومدی اتاقت. برا همین اومدم فقط ببینمت. نترسودی میرم. از شدت ترسم و قلبم فشرده شده بود. نمیدونم از کجا دیده بود که من اومدم اتاقم. مگه نباید پیش مرد تو حیاط می بود؟ قلبم از این همه بدشانسی فشرده شده بود. سعی کردم اجازه ندم داخل بشه. اما حریفش نمی شدم. تو دلم فقط خدا رو صدا می زدم. عمارتم حسابی شلوغ بود و می دونستم حتما کسی اونو جلوی در اتاقم می بینه. اگر در رو می بستم بد می شد. جلو رفتم و با تمام زوری که داشتم سعی کردم بیرونش کنم. اما حریفش نشدم که نشدم. حالت عادی نداشت و یه قدم به داخل می اومد و یه قدم به بیرون می رفت. اخم کردم و روی خوش نشون ندادم. برا همین راشو گرفت و اون چند قدم کوچیکی به داخل اومده بود و بیرون رفت. و منم نفس آسوده‌ای کشیدم و در رو بستم. میدونستم کار درستی کردم که بیرونش کردم. آخه اگه کسی میدید خیلی بد میشد. منتظر موندم تا بره بعد برم ساره رو بیارم پیش خودم. میدونستم ساره هم حسابی مشغوله. اما چاره چه بود؟ باید یکی پیشم میموند تا یکم استراحت کنم. تو دلم به بخت و اقبال نحسم بد و بیراه گفتم و همونجا بود که کامل مطمئن شدم که مهرداد برای من شوهر بشو نیست. فردای اون روز حنابندون بود و بازم از صبح برو بیا و سر و صدا داخل عمارت بود. منم دیگه واقعا خسته شده بودم و دعا می‌کردم این مراسمای مسخره زودتر تموم بشه. اون روزم دوباره به صورت نمادین رفتیم خزینه داخل عمارت و خودشون دست و پاهم رو حنا گذاشتن و بعد دوباره با همراهی خانوما برگشتم اتاق 5 دری. مردا هم همین مراسمو برگزار کردن برای مهرداد. زنمو این بار هم دوباره برای کادو سنگ تموم گذاشته بود و یک جفت گوشواره طلا از همونی که دستبندشو برای رونما بهم داده بود بهم هدیه داد. اون شب از همه شبا خسته تر بودم. واسه همین از مادرم خواستم زودتر برم استراحت کنم. مادرم هم قبول کرد. فردای اون روزم عقد انجام میشد و بعد میرفتیم امارت عمو فرهاد و عروسی اونجا برگزار میشد و بعدم زندگی مشترک من شروع میشد. اون شب تا خود صبح کلی اشک ریختم بی صدا. دلم برای تموم خانواده‌ام تنگ میشد. دلم حتی برای خدمه هم تنگ میشد. برای برادرام خصوصا سهند و دارا کلاً حس و حال عجیبی داشتم. انگار یه حس درونی از روزای سختی که قرار بود پیش رو داشته باشم بهم خبر میداد. صبح که از خواب بیدار شدم انگار یه کوه غم روی دلم سنگینی میکرد. اما چاره‌ای نبود. باید تن میدادم به تقدیری که رقم خورده بود. مشاطه اومد کمک کرد لباس پوشیدم. دستکم به سر و روم کشید و با کل و دست و دف منو به اتاق عقد بردن. اتاق عقدی که بسیار زیبا تزیین شده بود و آرزوی هر دختری بود که اینطور شاهانه براش مراسم عقد کنن و عروسی بگیرن. خود منم دروغ چرا؟ با اون سن و سال کمم بیشتر عاشق این قسمت‌های عروسی بودم و دلخوش بودم به همین چیزاش. و یه جورایی اینا رو یه نوع بازی میدونستم. تو جایگاه مخصوص عروس و داماد نشستم. اما مهرداد نبود و قسمت مردونه بود. اما اشرفم جلوی در اتاق ایستاده بود و کسایی که حبو داشتن و یا بچه دار نمی شدن یا متارکه کرده بودن و داخل اتاق راه نمیداد. که من چقدر از این رسم مزخرف متنفر بودم. خاله مادرم، خاله انیسم که مشخص بود از این رفتار بدش اومده بود، دلش مثل سیر و سرکه می جوشید. یه دم زیر گوشم آیت الکرسی میخون و به من فوت میکرد و میگفت خاله قربونت بشه، به دلت بد راه ندی ها، اینا برا خودشون این کارا رو میکنن. انشالله که آه این زنا از زندگی تو دور باشه. چیزی برای گفتن نداشتم و فقط تشکر کردم ازش و دعا میکردم زودتر از مقابل من بره، چون اونقدر تو صورت من فوت کرده بود که حالت هوا گرفته بودم. بالاخره مراسم عقد شروع شد و من سر تا پا اضطراب بودم، جوری که انگار داشتم خفه میشدم از اضطراب. مولا شروع کرد به خوندن خطبه عقد و من باز رفتم تو عالم هپروت و دست به دامان خدا شده بودم که زندگی خوبی برام رقم بزنه. اصلا نفهمیدم چند بار خطبه خونده شده بود. فقط با نیشگون زنداییم به خودم اومدم و برگشتم و نگاش کردم. چی شده؟ زنداییم سرشو پایین انداخت. چی شده دختر؟ حواست کجاست؟ بله رو باید بگی. آهی کشیدم و باز مبهوت نگاش کردم.
چشمم به مادرم افتاد که نگران منو نگاه میکرد. واسه همین با صدای ضعیفی بله رو گفتم و همه کل کشیدن. تو مراسم مردونه هم که اتاق کناری بود، بله رو از مهرداد گرفته بودن. بعد از چند دقیقه مهرداد که حالا محرم من شده بود، وارد اتاق زنونه شد و کنار من نشست. اصلا یه نظرم نگاش نکردم که ببینم با لباس محلی که پوشیده بود چه شکلی شده. اصلا برام اهمیتی نداشت. اومد کنارم نشست و پچ‌پچ‌های شیرین و ستاره رو میشنیدم. البته واضح نبود، اما میدونستم که بازم پشت سر من حرف میزنن. تو فکر و خیالاتم غرق بودم که با تکون محکمشونم توسط مهرداد با ترس به طرفش برگشتم و نگاش کردم. میخواست تور سبزی که روی صورتم کشیده بودن رو کنار بزنه. این بار خودش باید رونما میداد. پسر یک کاره انگار لال بود و زبون نداشت که صدام کنه به طرفش برگردم. واسه همین باید اونطور وحشیانه تکونم میداد و منو میترسون. رومو که کنار زد لبخندی زد. لبخندش اونقدر حریص بود که چندشم شد. رونمایی انگشتر طلا با یه نگین عقیق درشت بود. انگشتر رو که دستم کرد، مجلس دوباره پر از شور و نشاط شد. چند دقیقه هنوز از نشستنش نگذشته بود که از سمت مردونه صداش زدن و اونم رفت و من نفس عمیقی کشیدم. بعد از اون خانمای فامیل درجه 1 می اومدن و میبوسیدن و یکی یکی کادوهاشون رو میدادن. زنمو هم برای فخر فروشی یه کمربند از طلا و جواهر برام آورده بود و به عنوان پیشکشی عقد به کمرم بست که حیرت تمام زنا از جمله بانو رو به دنبال خودش کشون. بعد از تموم شدن این مراسمات همه در حال پر کردن شکمشون بودن و با لباس و جواهراتشون به هم فخر میفروختن. داشتم نگاهشون میکردم که یه لحظه به دست و گردن و کمر لباسم نگاه کردم. منم مثل اونا کلی جواهر آویزونم شده بود. یه لحظه از خودم بدم اومد. یعنی قرار بود منم یکی از اونا بشم و بعد از این توی مهمونی‌ها و جشن‌ها به زنای دور و برم فخر بفروشم. من از جنس این زنا نبودم. اصلا من ازدواج برام زود بود. درسته به قول مادرم عقلم خیلی بیشتر از سن و سالم میرسید، اما بازم برام زود بود که از حالا شوهرداری کنم. من هنوز باید توی حیاط با برادرم میچرخیدم و بازی میکردم. از این فکر آهی کشیدم و چشم دوختم به میزهای جلوی مهمونا که پر بود از انگور یاقوتی و انواع میوه و شیرینی‌های محلی شهرهای مختلف. گز اصفهان و سوهان قم و کلی شیرینی‌های تازه و خوشمزه دیگه که برای پذیرایی از مهمونا تدارک دیده شده بود و از نظر من ریخت و پاش اضافی بود. نیمه های مجلس مهرداد دوباره از مردونه اومد پیش من. اصلا حوصله‌شو نداشتم، اما خب چه میشد کرد؟ کنارم نشسته بود و سعی میکرد سر حرفو باز کنه، اما من حرفی نمیزدم و اونم فکر میکرد از مهمونا خجالت میکشم. که یهو عمه ملوکش اومد نزدیک و دستمو گرفت و دست مهردادم گرفت و ما دوتا رو بلند کرد و گفت اینجا جای شما دوتا نیست. برید یه گوشه ی حیاط بشینید با هم کمی حرف بزنید. از این حرف عمه مهرداد حسابی گل از گلش شکفت. اما من غم دنیا رو دلم هوار شد. از اتاق که بیرون اومدیم پدرم و عمو فرهادو توی راه رو دیدیم که آروم با هم حرف می‌زدن. پدرم از این که ما رو دید تعجب کرد و علت اونو پرسید. مهردادم توضیح داد، اما آقا جانم یهو عصبانی شد و با لحنی تند گفت عمه ملوک از خودشون گفته، لازم نکرده برید با هم حرف بزنید. فردا شب میری سر خونه زندگیتون و اونقدر با هم حرف میزنید تا خسته بشید. و بعد مهرداد اشاره کرد تو برو قسمت مردونه داماد، مهمونا منتظرتن. اما فرهاد اما هیچ عکس العملی نشون نداد. پدرم هم به من چیزی نگفت. اصلا انگار منو نمیدید. منم از خدا خواسته که با مهرداد تنها نشم برگشتم به مجلس زنونه. یادمه وقتی برگشتم توی اتاق 5 دری عمه ملوک با تعجب نگام کرد، اما من توجهی نکردم و فقط خوشحال بودم که از شر مهرداد راحت شدم. بالاخره روز عروسی فرا رسید. همه از صبح زود بیدار بودن چون باید زودتر حرکت می‌کردیم. به خاطری که بین روستای ما و روستای عمو فرهاد چندین و چند تا روستا فاصله بود. اون روز حسابی دلگیر و ناراحت بودم. خداحافظی از عمارت صاحب خان، عمارت پدریم واقعا برام سخت بود. خصوصا که قرار بود با قوم عجیب و غریبی زندگی کنم. با کمک ساره لباسای عروسی متن کردم و اقوام تو حیاط عمارت منتظر عروس بودن. طایفه دامادم ما صبح خروسخون چند ساعتی قبل از ما به سمت عمارت عمو فرهاد حرکت کرده بودن. منو سوار بر اسب کردن و همراه اقوام و جهاز آنچنانی که پدرم برام تدارک دیده بود حرکت کردیم به سمت عمارت داماد. نزدیکای اسب بود که بالاخره رسیدیم. داماد با اسبش و همراهی جوانای روستای خودشون به استقبالمون اومدن. این رسم بود. با همراهی داماد همه وارد عمارت شدیم و من دوشادوش مهرداد وارد ساختمون اصلی عمارت شدم. مشاطه رو خبر کرده بودن. لباسم رو که از عمارت آقا جانم تن کرده بودم و تو رو هم همونجا گذاشته بودن.
وارد اتاق شدم و مشاط دست به کار شد و کمی وسک دوزکم کرد. زنمو بازم کلی طلا و جواهر به من هدیه داد. عمو فرهادم مثل پدرم حسابی برای جشن عروسی سنگ تمام گذاشته بود. یادم قبل از شروع مراسم سیاهی جهیزیه من رو هم خوندن و میون جمعیت شنیدم که خانوما پچ پچ می‌کردن و میگفتن حتی اتلخان رشتیم به دخترش این همه جهاز نداده که صاحب خان داده. و اونجا بود که من فهمیدم حسابی چشم خانواده شوهر کور شده. هرچند این چیزا اصلا برای من اهمیتی نداشت. بعد از صرف شام توی حیاط عمارت مراسم سیاه بازی یا همون روحوزی همراه با رقص و آواز و موسیقی برگزار شد و زنها هم از پشت پنجره ها به این مراسم زیبا نگاه می‌کردن. کارگرای عمارت جهیزیم رو تو اتاق بزرگی که من اختصاص داده شده بود چیده بودن. قرار بود اون شب خانواده‌م اونجا بمونن و فردا شب عمارت خودمون برگردن. اما بازم من از همون شب دلتنگشون بودم. برادرام آخر مجلس اومدن پیشم و کلی با دیدنشون چشمم پر از اشک شد. اما مثل حالا نبود که در آغوششون بگیرم. یه جور حجب و حیا بینمون بود. چشمای صحن پر از اشک بود. دارابم دست کمی از اون نداشت. سهرابم انگار براش فرقی نداشت. اسفندیارم چهرش ناراحت بود. اما چشماش مثل دو برادر دیگه‌ام پر از اشک نبود. اسفندیار از بچگیم روی احساساتش کنترل داشت. همگی برام آرزوی خوشبختی کردن و منو به دست مهردادی که توی حال خودش نبود سپردن و به من اطمینان دادن که همیشه کنارمن. اما پدرم رو اصلا به طور مستقیم ندیدم. با اینکه راست بود پدرم بیاد دست منو مهرداد تو دست هم بذاره، اما نیومد و این رسمو انجام نداد. بعد از صحبت با برادرام منو به اتاقم بردن و مادرم و رودا به هم به اتاقم اومدن. تو آغوش مادرم گریه می‌کردم. دلم برا همشون تنگ می‌شد و تلافی در آغوش نگرفتن برادرها و ندیدن پدرم رو هم در آغوش مادرم خالی کردم. اونقدر اشک ریختم که تفلک رودا به هم به گریه افتاده بود. دوریشون خیلی سخت بود، به خصوص که من تو ناز و نعمت عمارت اربابی بزرگ شده بودم و قرار بود حالا با پسری زندگی کنم که دائم مست بود و نگاهش چندش‌آور. از اون بدتر برادر هیزش هم توی اون عمارت بود. با دیدن چشمای پر از اشک رودابه و مادرم سعی کردم خودم رو کنترل کنم و آروم باشم و سعی کردم بهشون دلداری بدم که حالم خوبه و فقط دلتنگم. بالاخره مادرم بلند شد و سردرد و بهونه کرد و از اتاق بیرون رفت تا آبی به سر و صورتش بمونه و حالا من مونده بودم و رودابه احساس می‌کردم میخواد حرفی بزنه. حدس می‌زدم شاید میخواد نصیحتم کنه. سکوت کردم و چیزی نگفتم. چشماشو بست و نفس عمیقی کشید و دستای منو تو دستاش گرفت و بدون اینکه به چشمام نگاه کنه شروع کرد به حرف زدن. کلی حرفای قشنگ زد. اونقدر قشنگ که دلم نمیخواست میونه کلامش بیام تا رشته کلامش مبادا پاره بشه. فقط سکوت کرده بودم و در تایید حرفاش به نشونه اطاعت سر تکون میدادم که یهو دیدم رفت سراغ آب کنار دستش. لیوان آبی ریخت و نوشید و کمی از من فاصله گرفت و خیره شد به گل قالی. این بار تونه صداش رو پایین تر آورد و شروع کرد به حرف زدن راجع به شب عروسی و من با شنیدن این حرفا از شدت خجالت فقط سرم و پایین انداخته بودم. رودا به حرفاش که تموم شد اومد نزدیکم و نفس راحتی کشید و پیشونیمو بوسید و بدون هیچ حرفی از اتاق رفت بیرون. تمام بدنم از اضطراب و روبرو شدن با مهرداد به لرزه افتاده بود. میترسیدم ازش، به خصوص که همیشه هم مست و لاابالی بود. آخه آقا جانم توی این پسر چی دیده بود که رضایت داده بود دختر یکی دونه‌شو تقدیمش کنه؟ صدای حرف زدن زنمو و چند نفری از زنای فامیلشون رو پشت در اتاق میشنیدم. انگار منتظر بودن تا مهرداد وارد بشه. اما چند ساعتی من توی اتاق بودم و اونا هم پشت در و خبری از مهرداد نبود. خبری هم از فرهاد خان نبود. حتی همون پشت درم صدای پچ زنمو با عمه‌های مهرداد رو میشنیدم و فهمیدم که حسابی به خاطر غیبت مهرداد ناراحتن و خودخوری میکنن. مدتی گذشت و دیگه همه جا ساکت شد و هیچ صدایی از پشت در شنیده نمیشد. اومدم نفس آسوده‌ای بکشم که در اتاق به صدا در اومد. اول با خودم فکر کردم شاید مهرداده. اما چطور اینقدر بی سر و صدا و بدون تشریفات؟ مگه رسم نبود که با کلی تشریفات داماد به هجله بره؟ برای بار دوم که در به صدا در اومد لباسمو مرتب کردم و روی زمین نشستم و سعی کردم آروم باشم. انتظار داشتم مهرداد وارد بشه، اما برخلاف انتظارم کیومرث برادر شوهر بزرگم با اخم و وحشتی که در چهرش نمایان بود وارد شد. برعکس خسرو اون خیلی مؤدب بود و با اینکه مشخص بود از مسئله نگرانه، اما سعی داشت خودشو کنترل کنه و با لحنی مؤدبانه گفت: دخترم، پدرم خیلی عصبانیه. داشت به سمت اتاق شما می اومد، اما من سریعتر اومدم تا به شما خبر بدم. با این حرفش تو دلم آشوب افتاد.
که چرا فرهاد خان عصبانیه. یه لحظه ترسیدم که نکنه برادرام حرفی زدن که کیومرث ادامه داد. چون تازه وارد این عمارت شدید به عنوان عروس و با اخلاقای پدرم در حد کامل آشنایی ندارید، باید بگم که پدرم هر چه که گفت فقط سکوت کنید. من حواسم به همه چیز هست. تقصیر از طرف برادر ماست، نه شما. من کاملا متوجهم. فقط خواهش میکنم سکوت کنید و چیزی نگید که پدرم عصبانی تر از این نشه. حرفای کیومرث منو حسابی وحشت زده کرده بود. درست حسابی هم لب باز نمی‌کرد که بفهمم چه اتفاقی اصلا افتاده. اما چهره نگرانش داد میزد اتفاقات خوبی نیفتاده. به خودم جرأت دادم و پرسیدم مگه چی شده پسرمو؟ چرا اینقدر پریشون احوالید؟ نگاهی به بیرون اتاق انداخت و انگشتشو به سمت بینیش برد. از من نشیده بگیرید دخترمو و مراقب خودتون باشید. من نمیخوام بیگناه قصاص بشید. سری تکون دادم و کیومرث ادامه داد. 1-2 ساعت پیش مرداد غیبش زد. اما پدرم افرادشو فرستاد پیداش کنن. اما چه پیدا کردنی؟ مسئولای عقل تو جاده های روستا پیداش کردن. حالا پدرم اونو داره میاره اینجا پیش شما. فقط خواهش میکنم مراقب باشید که چیزی نگید عصبانی تر بشه. اینا رو گفت و سری از اتاق بیرون رفت. و موقع بیرون رفتن گفت وقتی پدرم میاد من اینجا نباشم خیلی بهتره. کیومرث که رفت اول دست و پامو گم کرده بودم و گیج شده بودم. نمیدونستم چی باید کنم. اما یادم اومد که گفته بود پدرش نفهمه که اون اینجا بوده. واسه همین در رو بستم و روی تخت نشستم. توی ذهنم داشتم حرفای کیومرث رو مرور میکردم. آخه غیب شدن مرداد چه ربطی به من داشت؟ دائم الخم بودنش به من چه دخلی داشت؟ من حتی تو انتخاب اونم نقشی نداشتم. حالا چرا باید ارباب اینا رو به سر من خالی میکرد؟ یه لحظه یاد پدرم افتادم. مگه اونم امشب توی این عمارت نبود؟ پس حتما اجازه نمیداد که فرهاد خان اذیتم کنه. مطمئن بودم. پدرم هرچی که بود ظالم نبود که بشینه و تحقیر شدن دخترش رو ببینه. حتی نمیدونستم چرا قراره تحقیر بشم. فقط دیگه میدونستم این عمارت یه عمارت معمولی نیست و هر اتفاق غیر معقولی ممکنه داخلش بیفته. داشتم خودم آروم میکردم که در اتاق با شدت باز شد و اول فرهاد خان با شلاقش وارد شد و پشت سرش مرداد و کیومرث. چهره فرهاد خان حسابی عصبانی بود. مردادم سر و صورتش خیس بود و لباس محلیش رو که برای امشب پوشیده بودم حسابی خیس و کثیف کرده بود. کیومرث هم سرش رو انداخته بود پایین و چیزی نمیگفت. منم که از ورود ناگهانیشون حسابی ترسیده بودم و حتی سلامم نکرده بودم، فقط سرمو پایین انداختم. فرهاد خان به کیومرث اشاره کرد که بره بیرون. کیومرث رفت و در رو هم پشت سرش بست. خان خیلی عصبانی بود. مردادم سری رفت روی تخت ولو شد. از این پیش آمد و حسابی تعجب کرده بودم. با خودم فکر می‌کردم که چرا این همه سال ما با این فامیل رفت و آمد داشتیم اما این چیزا رو تو این خانواده ندیده بودیم. صدای عصبانی فرهاد خان رشته افکارم رو پاره کرد. این شوهرت رو امشب باید اینجا تو این اتاق پیدا می‌کردیم. باید مراسم شب هجله رو برگزار می‌کرد. اما تو جاده مست و پاتیل پیداش کردیم. اما اونقدر مست بود که نمیدونست من پدرشم. حتی آب حوضم حالش رو جا نیورد. اگه خفه نمیشد بازم سرشو توی حوض فرو می‌کردم تا به هوش باشه. فرهاد خان یکم لحن صداشو پایین‌تر آورد و ادامه داد. براش زن گرفتم که سر به راه بشه. دیگه بعد از این شما 2 زن و شوهرید. امشب که گذشت، اما از فردا شب میشی یه زن خوب که شوهرش رو جمع میکنه. دیگه نبینم مرداد اینجوری مست و کوچه و جاده‌های روستا باشه. زنشی باید حواست بهش باشه. و من سرم فقط پایین بود و هیچی نمیگفتم. فرهاد خان صداشو کمی بالاتر برد و ادامه داد. فهمیدی؟ با ترس و لرز گفتم بله. دوباره فرهاد خان آرومتر شد. امشب مثلا باید داماد به هجله میرفت. اما چه هجله‌ای؟ مردم بفهمن چی میگن. ببین دختر جان، به من گوش کن. باید زنیت داشته باشی تا دیگه فرار نکنه. شیرفهم شد. من که غرورم حسابی خور شده بود، اما به ناچار چشمی گفتم و فرهاد خان ادامه داد. 2 روز شوهرته. اگه روی خوش نشون داده بودی این پیش آمدا پیش نمی آمد و مراسم امشبم به هم نمیخورد. شانس آوردیم نذاشتیم کسی متوجه بشه، وگرنه از فردا میشدیم سقز دهن مردم و میگفتم پسر خان از هجلش فرار کرده. دیگه نمیتونستم خودمو کنترل کنم. اشکام آروم آروم توی چشمام جمع میشدن. فرهاد خان نگاهی به مرداد انداخت و بهش اشاره کرد و باز با لحنی طلبکارانه رو به من گفت. این شوهر تحویلت. بعد از این نبینم از این اتفاقا بیفته. مراسم امشب رو هم به فردا شب موکول کردم. محلقا خانم هم خودش تدبیر داره و میدونه چطوری این افتضاح موکول شده به فردا شب رو بین زنای فامیل و روستا جمع کنه. تو فقط امشب مراقب این تن لش باش که از اتاق بیرون نیاد و با این وضع و اوضاع کسی نبینتش.
لازمم نیست به کسی چیزی بگی یا جوابی پس بدی. میسپرم محلقا خانم طوری این افتضاحو جمع کنه که انگار اصلا مراسم قرار بوده فردا شب برگزار بشه. بازم سرم پایین بود که فرهاد خان با تحکم گفت هیچ کسی حتی خانواده‌ام نباید از جریانات امشب و حرفای من و تو توی این اتاق بویی ببره، وگرنه میدم وسط همین حیاط فلکت کنن. مفهومه؟ سرمو تکون دادم و فرهاد خان دوباره گفت هیچ کسی تا حالا نتونسته روی رسم و رسومات طایفه ما پا بذاره. مراقب باش آبروی ما رو نبری دختر، چون آبروی ما آبروی تو هم هست. فقط مراقب باش که فردا شب افتضاح امشب تکرار نشه. فهمیدی؟ اشکام دیگه سرازیر شده بودن. چشمی گفتم تا زودتر این پدر شوهر ظالم گورشو از اتاقم گم کنه. فرهاد خان که از بابت تحقیر و توهینایی که به من کرده بود خیالش راحت شد، از اتاق بیرون زد. پشت سرش درو بستم و به مردادی که بی خیال با همون لباسای خیس و کثیف خوابش برده بود نگاه کردم. آخه من چه گناهی کرده بودم که امشب مرداد بهش نیومد؟ گناه من چی بود که اونقدر مست بود که یادش رفته بود امشب شب عروسیشه؟ چرا من باید شماتت می شدم؟ از شدت فکر و خیال و بغض خوابم نمی برد، اما اجازه نداشتم پیش مادرم برم، چون اگر می رفتم و از اون اتاق خارج می شدم همه می فهمیدن چه اتفاقی افتاده. خان هم که حسابی تهدیدم کرده بود که مراقب باشم حرفی نزنم. مرداد اما بی خیال کنارم خوابیده بود، محرمم بود، اما می ترسیدم بهش دست بزنم و بیدارش کنم تا لباسش رو عوض کنه. دمدمای صبح بود که خوابم برد و 1-2 ساعت بعدش از صدای همهمه اهل عمارت بیدار شدم. مرداد تو تخت نبود. نفس آسوده‌ای کشیدم و داشتم بلند می شدم که صداشو شنیدم که گفت صبحت بخیر مروارید خاتون من. به طرف صدا برگشتم. مردادو دیدم که داشت موهاشو شونه می‌زد و لبخندی به لب داشت، اما دوست نداشتم ببینمش. از چشمم بیشتر از قبل افتاده بود. با اکراه جواب سلامشو دادم و همونطور روی تخت نشستم. نمیدونستم چی کار باید کنم. حتی نمیدونستم اجازه دارم برم بیرون یا نه. با این اخلاقی که شب گذشته از فرهاد خان دیده بودم، احتمال میدادم که تمام کارای من زیر ذره بین گرفته شده باشه و کوچکترین قدمی بردارم دوباره سرزنشم میکنه. تو فکر بودم که مرداد کنارم نشست. ناخودآگاه یه لحظه از جام بلند شدم. دستمو گرفت و منو نشون. خندید، اما من نخندیدم. لب باز کرد و گفت امشب کار ساخت است مروارید خانم. و بعد بلند شروع کرد به خندیدن. حالم ازش به هم میخورد. از زندگی فقط همین چیزاشو انگار بلد بود. چند دقیقه بعد دخترکی دم در زد و وارد اتاق شد. 3-4 سالی از من بزرگتر بود. با دیدنم سلام کرد و گفت خانم جان. خانم گفتم برید سریع اتاقشون. میدونستم منظور از خانم زنم و محلقاست. سری 4 قدم رو برداشتم و همراه اون ندیمه رو افتادم. مردادم همونجور توی اتاق موند. به در اتاق زنمو که رسیدیم با همون ندیمه وارد شدیم و سلام کردیم. زنمو تعارفم کرد بشینم و بعدم به ندیمه اشاره کرد و گفت این گلیه. از امروز ندیمه توه. دیدم از امارت پدرت کسی رو با خودت نیاوردی، صلاح دونستم بهت ندیمه بدم، چون ما رسم نداریم عروسامون بی ندیمه باشن. از امروز هر کاری داشتی گلی برات انجام میده. حتی توی حرف زدنش هم نیش و کنایه‌شو متوجه میشدم، اما چیزی نگفتم و تشکر کردم. زنمو بعد از چند دقیقه گلی رو مرخص کرد و تنها شدیم. یه مطلب دیگه راجع به دیشب. قلبم فشرده شد، اما سکوت کردم و زنمو گفت دیشب که اون افتضاح به بار اومد جوری مدیریت کردیم که به بیرون این عمارت خبر درز نکنه، وگرنه الان خان بی آبرو شده بود. تو هم باید بعد از این صنیت داشته باشی و مردادو تو دستات بگیری و نذاری بره دنبال الباتی. زن گرفتیم براش که جمعش کنه، وگرنه الان نوبت زن گرفتن خسرو بود، نه مرداد. کلمه به کلمه حرفای زنمو تیری می شدم به قلبم، اما مجبور بودم دم نزنم. تفلک مروارید. واقعا گناه من این وسط چی بود؟ میدونستم راه درازی در پیش دارم، ولی نه اینقدر. آخه من چطور میتونستم پسرشون رو جمع و جور کنم؟ من از همه جا بی خبر چی کار میتونستم بکنم؟ زنمو جرعه‌ای از چایش رو نوشید و گفت ببین دختر جون، ما دیشب به همه زنای فامیل گفتیم چون خانواده مروارید امشب مهمون ما هستن، خوش نداشتیم مروارید امشب شب زفاف داشته باشه. گفتیم تو یکم ترس داشتی از این شب، برای همین رسم رو یک شب عقب‌تر انداختیم تا هم مروارید بتونه با خیال راحت از خانواده‌اش خداحافظی کنه و هم بعد از رفتن اونا آسوده و بی‌دغدغه و بدون ترس و اضطراب زندگیشو شروع کنه. از تو هم کسی سوال نمیپرسه، اما اگر پرسیدن همین جواب رو میدی. در غیر این صورت باشه و بخواد آبروی ارباب خدشه‌ای بهش وارد بشه، از حالا کلامون میره تو هم. به خانواده‌ت هم همین رو گفتیم. تو هم لازم نیست دیگه چیزی بگی.
مراسم امروز که تموم شد دیگه اونا میرن و ما هم با خیال راحت به مراسم شب میرسیم. با این حرف زنمو هم ترسیدم و هم خجالت کشیدم و هم عصبانی شدم. همه چیزو رسما انداخته بودن گردن من بینوایی که تو هیچ چیزی نقش نداشتم. دلم واسه خودم میسوخت. حتی نمیتونستم به اختیار خودم پیش مادرم برم. زنمو از جاش بلند شد و گفت حالا برو اتاق تو، صبونتو بخور و برای مراسم آماده شو. مشرط هم میاد و دستی به سر و صورت بیرنگت میکشه. خیلی هم طولش نده چون آقا جان دستور داده زودتر تا شب نشده برگردن آبادی خودشون. چشمی گفتم و زنمو گلی رو صدا زد تا همراهیم کنه. به اتاق خودم رفتم اما دلم پیش مادرم بود و میدونستم در اتاق و ساختمون مهمونا مستقرن که کلا ساختمونی جدا از ساختمون ما بود. وارد اتاق که شدم خبری از مهرداد نبود و نفس آسوده‌ای کشیدم. گلی برام سینی صبونه آورد و بعد از صرف اون مشاطه وارد شد و مثل شب قبل کمی به سر و صورتم رنگ و لعاب زد و بعدم لباس مخصوص این مراسم رو پوشیدم و با کمک گلی به اتاق 5 دری عمارت فرهاد خان رفتیم. همه زن‌ها اومده بودن. این مراسمم یه جور مراسم مثل پاتختیای حالا بود که زنای فامیل کادو و شاباش به عروس میدادن و به خاطر عروس شدن شاد بودن و تبریک میگفتن. آخه ما رسم داشتیم فردای شب عروسی مادر شوهر به صورت درگوشی با خوشحالی به همه خانمای مهمون اعلام میکرد که عروسش پاک بوده. اما واسه من این اتفاق نیفتاد و زنمو مجبور بود همون دروغایی که سر هم بافته بودن رو تحویل بده. بعضی از خانم‌ها هم بعد از حرف و بهونه‌های زنمو با حقارت بهم نگاه می‌کردن. از نگاهشون بیزار بودم و بیشتر از اون از زنمو بیزار بودم که همه چیزو گردن من انداخته بود و دیواری کوتاه‌تر از من پیدا نکرده بود. اما من چاره‌ای نداشتم جز سکوت. کنار مادرم نشسته بودم و دستشو توی دستم گرفته بودم چون میدونستم بعد از صرف نهار به عمارت خودشون برمیگردن و تا مدت‌ها نمیتونستم ببینمش. بغض راه گلومو بسته بود. حتی نمیتونستم با مادرم درد و دل کنم. بالاخره موقع خداحافظی رسید. توی ایوون عمارت مادرم و رودابه رو حسابی در آغوش گرفتم و تا تونستم مشامم از بوی خوششون پر کردم. پدرم هم توی ایوون ایستاده بود. به چهرش نگاه کردم و دلم طاقت نیاورد و نزدیکش شدم. درسته مسبب این ازدواج من پدرم بود. اما من آقا جانم رو خیلی دوست داشتم. دستشو طبق رسم بوسیدم و اونم سرمو بوسید و منو به مهرداد و عمو فرهاد سپرد. عمو فرهادم با لحن مهربونی برامون آرزوی خوشبختی کرد. اونقدر لحنش مهربون بود و خودشو خوب نشون داده بود که انگار نه انگار شب گذشته چطور تهدید و تحقیرم کرده بود. مادرم خیلی دوست داشت رودابه پیش من بمونه. اما چون شرایط بارداری خودش پیش اومده بود نمیشد. آقا جانم اجازه نمیداد. بالاخره با حضور تمام اعضای خانواده عمو فرهاد خانواده‌ام راهی روستای خودمون شدن و من اونقدر بغض داشتم که سری به اتاقم رفتم و یه دل سیر گریه کردم. مهردادم برای خواب بعد از ظهر به اتاق اومد و سری رفت خوابید و اونقدر سری خوابش برد که خور و پفش به چشم برهم زدنی تو اتاق پیچید. خوش به حالش بود دیگه. غم و غصه‌ای نداشت. بایدم صدای خور و پفش به همه جا میرسید. هیچ کاری نداشتم انجام بدم. اونقدر ازش بدم میومد که دلم نمیخواست توی اتاق کنارش باشم. واسه همین از اتاق بیرون رفتم و به محض خروجم گلی اومد کنارم و پرسید چیزی شده خانم جان؟ به چهرش نگاه کردم و نمیدونم چرا اصلا مهرش به دلم نبود. یه جورایی ازش خوشم نمیومد. حس خوبی بهش نداشتم و میدونستم بعد از این یه نفر آویزون منه. اما دستور خانم بود. سری تکون دادم و یه گشتی تو حیاط زدم. تو حیاطم احساس خفگی داشتم. واسه همین دوباره برگشتم به اتاقم. اون شب شام رو در کنار خانواده مهرداد تو اتاق غذا هوری خوردم. نمیدونم چرا جوشون یکم سنگین بود. با اینکه فامیلم بودن اما پیششون احساس غریبگی شدید میکردم. بعد از صرف شام زنمو اشاره کرد برم اتاقم تا مراسمو اجرا کنیم. عمه‌های مهرداد هنوز مونده بودن. خانواده زنمو هم بودن. منم با گلی رفتم تو اتاقم و کمک کرد تا لباس مناسب بپوشم. کمی هم به خودم عهد زدم. شنیدم از توی حیاط که صدای کل کشیدن میومد. دامادو داشتن به هجله می آوردن و من سر و پا اضطراب بودم. خیلی خجالت میکشیدم چون میدونستم طبق رسم داماد که وارد اتاق بشه تمام زنای بزرگ فامیل پشت در اتاق هجله میمونن. لبه ی تخت نشستم و سعی کردم به حرفای رودابه گوش کنم و به خودم آرامش بدم و همه اونا رو تو ذهنم مرور کنم. بالاخره مهرداد با کل کشیدن و شعر و آواز خوندن خانوما وارد اتاق شد. زنمو هم وارد شد و دست منو گرفت و تو دست مهرداد گذاشت.
و پیشونیمو بوسید و از اتاق بیرون رفت. دیدن مهرداد اضطرابمو 2 چندان میکرد. مهرداد نزدیکم شد با اون نگاه چندش و خنده کریهش. بچه بودم و سن و سالی هم نداشتم. خیلی ترسیده بودم. مهردادم بی‌انصافی نکرد و اون شبو به تلخ‌ترین شب زندگیم تبدیل کرد. در حالی که سیل اشک‌های من روونه بود، مهرداد در رو باز کرد و به خانوما مژده داد که مروارید عروس شده. اونا هم کل کشیدن و وارد اتاق شدن. زنمو بازم منو بوسید و همراه خانوما به من شاباش دادن. خجالت زده بودم و دلم میخواست رودابه کنارم میبود. اما حیف که نبود. مراسم تموم شد و خانواده خانم به قول خودشون با برگزاری این مراسم حسابی آبروداری کرده بودن و قضیه مست بودن مهرداد و فرار اون تو شب عروسیمون حسابی ماسمالی شده بود. اون شب تا صبح حال خوشی نداشتم. احساس غریبی و درد و بیکسی. گاهی میخوابیدم اما خیلی زود از خواب میپریدم. در حالی که کل بدنم خیس عرق بود. به مهرداد که نگاه میکردم غرق در خواب ناز بود و به این آرامشش حسادتم میشد. چند روزی از عروسی ما گذشته بود و من حسابی دلتنگ مادرم بودم. خیلی دلم میخواست به دیدنش برم و تصمیم داشتم شب که مهرداد به اتاقمون اومد این موضوع رو باهاش در میون بذارم. راستش تو این یه هفته‌ای که از عروسیمون گذشته بود بیشتر از چند کلمه با هم حرف نزده بودیم، چون اصلا حرفی با هم نداشتیم. مهردادم که صبح زود بعد از صرف صبحونه از عمارت میزد بیرون و شب با خسرو برمیگشت. منم تک و تنها تو اتاقم بودم. حتی شیرین و ستاره هم یه بار به دیدنم نیومده بودن. اما از پشت پنجره اتاقمون وقتی اونا رو توی حیاط می‌دیدم دلم براشون پر می‌زد. ولی غرورم اجازه نمیداد که پیششون برم. اون شب بعد از صرف شام وقتی به اتاق برگشتیم خیلی دو تا چهار تا می‌کردم که به مهرداد حرف بزنم یا نه. آخه اونم زیاد روی خوشی به من نشون نمیداد. برای همین میترسیدم. آخر سر دلمو به دریا زدم و خواستم و مطرح کردم. اما با لحن تند مهرداد مواجه شدم که گفت: دختری خیره سر، بذار مهر عقدنامت خشک بشه، بعد دلت هوای خانواده‌تو کنه. انگار یادت رفته شوهر کردی. زن که نگرفتی هر روز خونه آقا جانت باشی. حرف مهرداد مثل پتکی بود تو سرم. واقعا چرا این خانواده به خودشون اجازه میدادن با من اینجوری رفتار کنن؟ مگه من دختر صاحب خان نبودم؟ اصلا مگه من فامیلشون نبودم؟ چطور تا همین 2 ماه پیش هیچ کسی حق نداشت به من بگه بالا چشمت ابرو؟ چطور با سلام و صلوات اومدن خواستگاری من؟ اما حالا تغییر رفتار داده بودن. مگه من بی کس و کار بودم که با من اینطور رفتار میکردن؟ منم دختر خان بودم. اما اون موقع‌ها دخترها حق حرف زدن نداشتن. حتی اگه دختر خان بودن. منم سکوت میکردم و کمی صبوری به خرج میدادم. ولی تصمیم داشتم اگه بیشتر از این اذیتم کنن حتما به برادرام یا به آقا جانم بگم. اسیر که نیورده بودن، عروس آورده بودن. اون شب با مهرداد اصلا دیگه حرف نزدم و چند روزی مهر سکوت به لبم زدم. رفتار مهرداد و نیش و کنایه‌هاش یه جور اذیتم میکرد. هیز بودن و چش داشتن خسرو به منم یه جور دیگه. هفته اول بعد از عروسیمون اصلا ندیده بودمش. اما درست 10 روز بعد از عروسی بود که یه روز دلم واقعا برای خانواده‌ام تنگ شده بود. از اتاق بیرون اومدم تا هوایی بخورم. دمدمای غروب بود و هوا هنوز روشن بود. اما آسمون قرمز رنگو گرفته. چیزی تا تاریکی هوا باقی نمونده بود. میدونستم مهرداد و خسرو و کیومرث رفتن سوارکاری و توی عمارت نیستن. گلی رو هم فرستاده بودم تا لباسای شسته شدم رو مرتب کنه. کاری هم نداشتم و با خیال راحت توی عمارت قدم میزدم. یه گوشه از عمارت خان تاب وصل کرده بودن. اون تاب از زمان بچگی ما اونجا بود و من و شیرین و ستاره کلی باهاش خاطره داشتیم. با دیدنش لبخند به لبم اومد و رفتم روش نشستم. آروم آروم سعی کردم خودم رو هل بدم و یاد گذشته ها افتاده بودم. و چقدر دلم برای اون روزایی که صدای قهقه هامون موقع تاب بازی توی کل عمارت میپیچید تنگ شده بود. همونطور که داشتم به اون روزا فکر میکردم یهو احساس کردم سرعت تاب چند برابر شد. جوری که انگار یه نفر داشت از پشت سر حالم میداد. وحشت زده بودم. اونقدر سرعت تاب زیاد بود که نمیتونستم برگردم و پشت سرمو ببینم. که اگه برمیگشتم تعادلم به هم میخورد و زمین میافتادم. قلبم حسابی به تپش افتاده بود. با این سرعت تاب دیگه مطمئن بودم یکی پشت سرمه. تقلا و تلاش میکردم که برگردم و ببینم که صدای خنده شنیدم. صدای خنده یه مرد بود و مطمئن بودم که این صدای خنده ها متعلق به خسروه. با وحشت تمام برگشتم و پشت سرم خسرو رو دیدم که بلند بلند میخندید و تون تون تابم میداد. اشکام از ترس و اضطراب جاری شده بودن. نمیدونستم این دیگه کی پیدا شد. نه توان جیغ زدن داشتم، نه توان حرف زدن. حتی نمیتونستم بگم تابو نگه داره.
خسرو همچنان میخندید و خنده‌هاش بند دل منو بیشتر از قبل پاره میکرد. اونقدر ترسیده بودم که اگه ادامه میداد مطمئن بودم خودمو خیس میکنم. واسه همین به زور به خودم فشار آوردم تا این اتفاق نیفته. بندهای کنار تاب رو گرفته بودم تا نیفتم و به روبروم نگاه میکردم و فقط اشک میریختم. خسروی کثیف همچنان میخندید و هلم میداد و میون خنده‌هاش میگفت چیه دختر ارباب؟ ترسیدی؟ تقصیر خودته. نباید زن مهرداد میشدی. تو باید زن من میشدی. مهرداد یه مرد همیشه مست و لاابالیه. اصلا مرد زندگی نیست. اون تو رو دوست نداره. اینو مطمئن بهت میگم. اما من خوشبختت میکردم. بهترینا رو به پات میریختم. حالا که زنم نشدی باید تقاص پس بدی. میفهمی؟ تقاص. زیبای خانزاده. باید بعد از این از سایه منم بترسی. مال من نشدی. اما پیش مهردادم نباید آب خوش از گلوت پایین بره. قلبم داشتی که پاره میشد. این روانی چی میگفت؟ مگه دختر تیمسا رو نمیخواست؟ پس با من چی کار داشت؟ یعنی این مردک هیز از روز اولی که من برای مهرداد در نظر گرفته شده بودم به من نظر داشت. چقدر عوضی بود که چشمش دنبال زن برادرش میچرخید. اما نه، من خیلی ساده بودم و باید از همون شب اول توی عمارت خودمون میفهمیدم که این خسرو دست از سرم بر نمیداره. باید میفهمیدم که اون خیلی خیلی خطرناکتر از این حرفاست و ممکنه بلایی سر من و آبروم بیاره. باید بیشتر مراقب خودم میبودم. آخه من بخت برگشته چه میدونستم که به این زودی برمیگردن. چه میدونستم حتی تو گوشه از باغ هم من از دستشون در امان نیستم. اشکای لعنتیم دست بردار نبودن. هوا هم دیگه کاملا تاریک شده بود و من از ترس داشتم سکته میکردم. اشهدمو خونده بودم. احساس میکردم همین الاناست که بلایی سرم بیاره. همونطور که اشک میریختم و تو دلم به خاطر این بیعقلی خودمو سرزنش میکردم که چرا تنها اومدم گوشه این باغ، متوجه شدم که سرعت تاب کم و کمتر شد. جرأت پیدا کردم و به پشت سرم نگاه کردم. اثری از خسرو نبود. خدا رو شکر رفته بود و بلایی هم سرم نیورده بود. ظاهرا فقط میخواست بترسونتم. سرعت تاب که کم شد نگهش داشتم و از روش پایین پریدم و دستی به سر و صورتم کشیدم و اشکامو پاک کردم. لباسام رو هم مرتب کردم و به طرف عمارت رفتم. هرچی نیرو داشتم و جمع کرده بودم و ریخته بودم تو پاهام و با سرعت بالایی میدویدم. بالاخره خودم رو رسوندم به در اتاقم. نفس راحتی کشیدم و ایستادم و خودم رو باز مرتب کردم و وارد شدم. اما به محض ورودم با چهره غضبناک مهرداد روبرو شدم. بدتر از این هم مگه میشد؟ قلبم تند میزد، اما مراقب بودم رفتاری نکنم که مهرداد شک کنه. سلامی دادم و به طرف گنجه رفتم. جواب نداد. توی گنجه دنبال لباس میگشتم که احساس کردم پشت سرمه. برگشتم و باهاش چش تو چش شدم. نگاه نافذ و عصبانیش رو به من دوخته بود و حرفی نمیزد. حسابی ترسیده بودم اما خودمو کنترل میکردم. دستمو روی سینه‌اش گذاشتم تا آروم به عقب هلش بدم بلکه از سر راهم کنار بره. اما تکون نمیخورد. بیشتر ترسیدم اما لبخندی زدم و گفتم خانزاده میشه برید کنار لطفاً؟ با عصبانیت به مبلی اشاره کرد. بشین اونجا. اونقدر نگاهش نافذ بود و با تحکم گفت که نمیتونستم اطاعت نکنم. اصلا مهرداد از بچگی هم همینطور بود. وقتی چیزی ازم میخواست قدرت مخالفت باهاشو نداشتم. لباسمو از گنجه بیرون آوردم و همونجا رها کردم و روی همون مبلی که گفته بود نشستم. روبروی من نشست و به صورتم که میدونستم حسابی رنگ پرید است نگاهی انداخت. اما بعد از چند دقیقه از جاش بلند شد و به طرفم اومد. گره 4 قدم که زیر گلوم بود و گرفت و از روی مبل بلندم کرد و تو چشمام سر زد. وحشت تمام وجودمو گرفته بود. این موقع تو کدوم گوری بودی زنی که؟ قلبم دیگه داشت از تپش میافتاد. 1000 تا فکر و خیال زد به سرم. نکنه خسرو رو پیش من دیده بود. به من و من افتادم. گره 4 قدم از بس که سفت شده بود دیگه نمیتونستم نفس بکشم. به سرفه افتادم تا گره ها رها کرد و منو هل داد و دقیقاً روی همون مبلی که نشسته بودم افتادم. نفسم که بالا اومد چند تا سرفه کردم و مهرداد دوباره اومد بالا سرم. نشیدی ضعیفه خیره سر؟ کجا بودی تک و تنها؟ گلی رو پی نخودسیا فرستادی و کجا رفتی؟ چشمام از تعجب این همه حرفای بی سر و ته و بی فکر از حدقه بیرون زده بود. خودم رو جمع و جور کردم و گفتم به خدا هیچ جا، داخل عمارت بودم. عصبانی تر شد و با فریاد ادامه داد میدونم داخل عمارت بودی. بیرون میرفتی که اینجا نمی ایستادم و منتظر حرفات بشم. سرتو میبریدم. با شنیدن این حرفش با ترس و لرز گفتم به خدا رفته بودم هوا بخورم. حوصله‌ام سر رفته بود بس که تو خونه نشسته بودم.
تو غلط کردی ضعیفه. پس چرا گلی رو با خودت نبردی؟ مثل همیشه اشک توی چشمام جمع شد. از خودم متنفر بودم که اینقدر ضعیف بودم و ضعف نشون میدادم. با گریه گفتم گلی کار داشت. باید لباسای شسته شدمون رو مرتب میکرد. فکر نمیکردم طول بکشه. با فرود اومدن دست مهرداد روی صورتم و نوش جان کردن اولین سیلی از همسرم بلند بلند اشک میریختم. مهرداد بعد از زدن اون سیلی آروم گرفت و روی مبل نشست و سرشو میونه دستاش گرفت. منم جای سیلی رو روی صورتم ماساژ میدادم و با گریه میگفتم به خدا رفتم داخل باغ. چشمم به تاب گوشه باغ افتاد. رفتم تاب خوردم. به خدا به یاد بچگیامون که با شیرین و ستاره روی اون تاب کلی خاطره داشتیم رفتم. اما اونقدر غرق خاطرات شدم که زمان از دستم رفت. من اگه میدونستم اینجوری میشه گلی رو با خودم میبردم. داشتم این حرفا رو میزدم که به سرعت برق و باد سیلی دومو نوش جان کردم و بعد منو بلند کرد و دوباره هلم داد که افتادم زمین و خودشم افتاد رو منو تا میخوردم کتکم زد و همینطور که میزد فریاد میزد و میگفت سانیکه کی به تو اجازه داده این وقت شب تک و تنها بری داخل باغ و برا خودت خاطرات کودکی زنده کنی؟ خاطرات کودکی تو سرت بخوره. چرا حرف حالیت نیست؟ مگه میگم نرو؟ برو. اما چرا تنها؟ تو اگه یه جای کارت نمیلنگی تنها نمیرفتی و گلیه بیچاره رو پی نخستیا نمیفرستادی؟ زیر دست و پای مهرداد داشتم جون میدادم و احساس میکردم کابوسی که توش زبون من بسته شده بود و نمیتونستم حرفی بزنم. اما تو همون شرایطم فقط دعا میکردم خسرو رو کنار من ندیده باشه. مهرداد منو کتک میزد و میگفت اینا رو میزنم تا یادت باشه اولا هیچ وقت سعی نکنی منو دور بزنی و دوما بدون ندیمت حتی تو مستراحم نری. و با لگد به پهلوم زد و بلندتر فریاد زد سانیکه یه هر جایی، مگه به تو ندیمه ندادیم آخه؟ تو نمیدونی داخل حیات عمارت کلفت و نوکرای خان در رفت و آمدن؟ اون وقت بدون ندیمت میری بیرون که چی؟ مادرم زحمت کشیده یکی از بهترین ندیمه هاشو در اختیار تو قرار داده. اون وقت ناسپاسی میکنی و با خودت نمیبریش؟ اون داد میزد و منو کتک میزد و منم زیر دست و پاش با اون همه کتکی که خورده بودم دیگه جونی برام نمونده بود. فقط گریه میکردم و حتی توان فریاد زدن و التماس کردنم برام نمونده بود. خودشم اونقدر فریاد زده بود از نفس افتاده بود. بالاخره بعد از نمیدونم چقدر که منو کتک زده بود دست از سر من برداشت و از اتاق بیرون رفت و من موندم و تنی داغون از کتک و قلبی شکسته و فقط اشک بود که میریختم. یه دفعه در باز شد و با همون چشمای تار ازش گلی رو دیدم که تو سرش میزد و خانم میکرد. کمکم کرد بلند شدم و برام آب آورد و دست و صورتم رو شست. یکم که حالم جا اومد روی تخت منو خوابون. اونقدر حالم بد بود که نفهمیدم چطور خوابم برد. اون شب گرسنه سر روی بالش گذاشتم. 2-3 روزی از اون ماجرا میگذشت و من نه با مهرداد هم کلام میشدم نه از در اتاق بیرون میرفتم. تمام بدنم کبود شده بود و درد داشت. اون روز از توی اتاقم نشسته بودم و حسابی دلتنگ خونه بودم که بعد از مدت‌ها بالاخره برای اولین بار شیرین و ستاره وارد اتاقم شدن. از دیدنشون تعجب کردم. اما شیرین جلو اومد و لبخند زد و گفت مروارید، اومدیم مثل قدیما دوست باشیم. منم حقیقتا دلم براشون خیلی تنگ شده بود و از این که الان کنارم بودن خوشحال بودم. دعوتشون کردم نشستن و از گلی خواستم ازشون پذیرایی کنه. دوباره شدیم همون دوستای قدیمی و با هم میگفتیم و میخندیدیم بی توجه به اون مدتی که چیا بینمون گذشته بود. که میونه حرفاشون یهو شنیدم که 2 روز دیگه قراره عمو فرهاد و زنمو همراه خسرو برن شهر برای خواستگاری همون دختر تیمسار. با شنیدن اسم خسرو باز تپش قلبم بالا رفت. ازش بیزار بودم. با شنیدن این خبر از طرفی خوشحال بودم که بالاخره خسرو سر و سامون میگیره و سرش به زنش گرم میشه و ممکنه دست از سر من برداره. اما از طرفی هم دلشوره داشتم و با حرفایی که ازش شنیده بودم میترسیدم که نکنه همچنان به من چشم داشته باشه و دست از سرم بر نداره و خدای نکرده بی‌آبرون کنه. از دست خسرو من امان نداشتم و این مثل روز برام روشن بود. تصمیم داشتم بیشتر مراقب خودم باشم و کمتر از اتاقم بیرون برم. هر جا میخواستم برمم گلی رو حتما با خودم ببرم. اون روز با شیرین و ستاره کلی تو اتاق خوش گذروندیم و خندیدیم. با اینکه از برادرشون مهرداد خوشم نمیومد، اما کنار اون دوتا برای لحظاتی خوشحال بودم و چقدر اون روزا دلم میخواست این دوستی دیگه خراب نشه و ما باز هم همدم هم باشیم. روز خواستگاری خسرو فرا رسید. از پشت پنجره میدیدم که فرهاد خان و زنم و محلقا به همراه خسرو و ندیمه مخصوص خانم
هاجر و ظفرعلی پیشکار مخصوص خان. بار و بندیل بستن که به طرف شهر برن و مطمئن بودم چند روزی رو اونجان، چون فرهاد خان توی شهر خونه داشت. قرار بود بمونن. اینطور که از شیرین و ستاره شنیده بودم، یکی از عمه‌هاشون هم قرار بود همراهیشون کنه. از این پیش آمد اونقدر خوشحال بودم که حد نداشت. خیالم راحت بود که حداقل چند روزی خسرو رو توی عمارت نمیبینم و حضور نداره تا بتونه اذیتم کنه و من بالاخره میتونم رنگ حیات عمارت اربابی رو ببینم. چند روزی گذشت و من از نبود خسرو استفاده میکردم و تو حیات آزادانه قدم برمی‌داشتم. گاهی هم شیرین و ستاره همراهی میکردن. اما یادم تو اون مدت بانو عروس بزرگتر فرهاد خان وقتایی از اتاقش بیرون میومد که من به اتاقم رفته باشم و زمانی که من تو حیات بودم به هیچ عنوان پاشو اونجا نمیذاشت. من تو اون مدتی که عروس عمو فرهاد شده بودم زیاد باهاش برخوردی نداشتم. اونم انگار خیلی دلش نمیخواست با من دمخور بشه. چند روز بعد خان و خانوم بزرگ به همراه خسرو برگشتن و من از همون پشت پنجره متوجه شدم که خان حسابی عصبانیه. اینو از چهرهش میشد فهمید. کنجکاو بودم بدونم که نتیجه خواستگاری چی شده، اما هیچ جوره نمیتونستم بفهمم. گلی رو هم نمیتونستم بفرستم تا برام خبر بیاره، چون احساس میکردم جاسوس سرم و محلقاست. واسه همین بیخیال شدم. اما فردای اون روز از شیرین و ستاره شنیدم که خواستگاری دختر تیمسار اونجوری که باید در خور برگزار نشده و تیمسار خانواده خان رو یه جورای غیر مستقیم مسخره کرده، به خصوص طرز لباس پوشیدنشون رو که روستایی بوده. خانم از این موضوع حسابی عصبانی شده و به خسرو گفته قید دختر تیمسار رو بزنه، ولی خسرو زیر بار نرفته و بازم اصرار پشت اصرار، یا دختر تیمسار یا هیچ کس. اما اینطور که از دختر رو شنیده بودم قضیه خواستگاری فعلا منتفی بود تا ببینن خسرو میتونه خان رو راضی کنه یا نه. من هم دست به دامان خدا بودم تا خان به این وسط راضی بشه و من از نگاه‌های هیز و پرطمع خسرو خلاص بشم. اون روزا دلم عجیب برای خانواده‌ام تنگ شده بود. تقریبا 1 ماه از عروسیمون میگذشت، اما مهرداد اجازه نمیداد خانواده‌مو ببینم. یادمه یکی از همون روزا بود که در عمارت ارباب رو زدن و ظفرعلی در رو باز کرد. منم طبق معمول از پشت پنجره داشتم بیرون رو نگاه میکردم که یهو چشمم به رودابه و سهند برادرم و رستم افتاد. بال در آوردم و نمیدونم چطور به سمتشون پرواز کردم. رودابه با برادرم اومده بود دیدنم. نزدیکشون که شدم رودابه را محکم در آغوش گرفتم. چقدر دلتنگش بودم. بعدم یه دل سی رستم رو نگاه کردم. برادرم از فرنگ برگشته بود و چقدر تغییر کرده بود. چقدر خوش‌تیپ‌تر و جذاب‌تر از قبل بود. به سهندم نگاه کردم. چقدر دوستش داشتم. خجالت رو کنار گذاشتم و خودم رو در آغوشش انداختم و بوی خوش برادرم رو تو مشامم ریختم. عجیب بوی امنیت میداد. عجیب بوی مادرم رو میداد. دلتنگ همگیشون بودم. رستم با دیدن این صحنه جلو اومد و اونم ما رو در آغوش گرفت. داشتم توی آغوش برادرم جا خوش میکردم که چشمم افتاد به ایوون عمارت و پدرم رو دیدم. یه لحظه نفرت جای عشقو گرفت. یه لحظه دلم خواست برم و به تخت سینش بکوبم و تلافی کنم کتکایی که این مدت از شوهری که اون در دامنم گذاشته بود خورده بودم. اما وقتی دیدم با محبت به هم زل زده و لبخند میزنه دلم براش پر کشید و دیگه نفرت و قلبم جایی نداشت. به سمتش دویدم و رفتم کنارش. سلام و احوالپرسی کردم. نم اشکو تو چشمای پدرم دیدم، اما این اشکا هیچی از تقصیرش کم نمی‌کرد. سراغ مادرم و ازش گرفتم. یکم حال ندار بود و عوضش رودابه رو فرستاد پیشت. با شنیدن این حرفش نگران شدم، اما آقا جانم اشاره داد که برم پیش رودابه و گفت نگران نباش، چیز مهمی نیست. برو پیش رودابه، اون واسه تعریف میکنه. احساس کردم که پیش فرهاد خان نمیخواد حرف بزنه. پیش رودابه رفتم و اون و 2 برادرم رو به اتاقمون راهنمایی کردم. اما برادرام چرخیدن تو عمارت و رفتن پیش عمو فرهاد بهونه کردن و نیومدن. دلم شور میزد. انگار رودابه میخواست چیزی بهم بگه. دست رو دست نذاشتم و پا پیچش شدم تا بگه. داخل اتاق که رسیدیم خندید و گفت چقدر عجولی مادر. تحمل کن برسم، گلویی تازه کنم، همه چیزو میگم. لبخند زدم و از گلی خواستم بساط پذیرایی از مهمونا رو آماده کنه و بعد برگشتم پیش رودابه و عجولانه گفتم رودابه جان، تو رو خدا بگو چی شده دیگه. آقا جانم میگفت مادرم ناخوش احواله، واسه همین نیومده. رودابه مثل همیشه که من مشوش میشدم با آرامش دستامو تو دستش گرفت. تصدقت بشم من، چیزی نشده. آقا جانت نخواسته جلوی فرهاد خان حرف از آبستن شدن مادرت بزنه.
خیالت راحت. طلعت خانم حالشون خوبه. خیالم راحت نشده بود و دستاشو دوباره تو دستم فشار دادم. بگو جان مروارید. خنده قشنگی کرد. خانم کوچیک من، میدونی روی جانت چقدر حساسم. اون وقت قسمم میدی؟ میدونستم اگه پاپیچش نشم به این زودی لب باز نمیکنه. پاپیچش شدم و اونم گفت دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.